من هر مورد اومدم پادکست ضبط بکنم خیلی سریع ما نشستیم شروع کردیم به صحبت کردن و اینا. بعد تو چون خودت تکنیکالی قبل از اینکه این پادکست شروع بشه 45 دقیقه از یه ساعت الان یا داریم با این صدای برمی‌ریم یا داریم با این دوربینا برمی‌ریم. امیدوارم این بار بهترین صدا و بهترین تصویر هم بتونیم بگیریم. ببین مریضیه اینا همش مریضیه. بعد اینم که میای جلو صدات اینو فقط تو میکنی دیگه، مثلا بقیه میرن اینجا میگم آقا تو رو خدا نزدیک بمون صدات رادیویی در. آره این پراکسیمیتی افکت کلا خیلی حال میده. حالا اینی که تو داری میگی که این یه مریضیه منم دارم، یعنی من شاید ضبط پادکست 1.5 ساعت تو 2 ساعت طول بکشه، ادیت پادکست با اکسپورت پادکست 4-5 ساعت یا شاید یه روز کامل طول میکشه، با اینکه پروسسش هم بعضی موقع پروسس خیلی مشخصیه، یعنی تو بخوای ضبط بکنی ادیت بکنی بعد مالتی کم هم هست. بعد باورم نمیشه که چقدر سافر باگ دارن. من بهت میگم من 3 تا سافر عوض کردم. من اول با پریمیر شروع کردم، بعد رفتم رو داوینچی ریزالو و رو فاینال کات هم و پادکستامو تو کانادا میدادم یکی دیگه ادیت بکنه برام. توی ایران اصلا انقدر این سایز فایل زیاده که اصلا نمیصرفه من بفرستم که ادیت بکنم. بنابراین اتفاقی که داره میفته اینه که و نمیتونم من بدم به کسی ادیت بکنه. مثلا به قول معروف یارو مثلا مالتی کم من ادیت کرده، مثلا من دارم حرف میزنم بعد من اینجا که اونجایی که من داشتم اینو میگفتم من میخواستم دوربین رو صورت اون باشه که ایموشنشو کپچر کنم که مثلا این تاییدو کرد یا اون نو گفت یا مثلا رفته تو فکر، و کسی که میدی برات ادیت بکنه این کارو نمیکنه. دلسوز نیستن اکثرا. و این چالش پرفکشنیسمو ما توی کار داریم، یعنی تو یا کارت پس نباید کارو بدی بیرون تا ابد وایسادی قفلی که پرفکتش بکنی، یا بدی بره بیرون بعد میدیم بیرون میبینی خیلی هم مهم نیست. درصد خیلی کمی از آدم‌ها هستن که میفهمن اون دیتیل رو. حالا من نمیدونم تو هم این تجربه رو 100% داری دیگه. این کرمه که داری میگی یا این کلمه مریضی که داری میگی رو واقعا به این نتیجه رسیدی که مریضیه یا نه یه حالت کولتور داری میگی مریضیه؟ ببین بعضی موقع که مثلا من میشم صحبت میکنم با همکارا مثلا دوستا و اینجور چیزا، بعضی موقع اینجوریم که آقا مثلا دیدی فلان پروژه یا فلان ترک فلانی یا ویدیو فلانی اومد بیرون، چقدر باحال شدهش، چقدر مثلا ویو گرفتش و اینا. بعد خب مثلا میگیم که آره، بعد پیش خودمون میگیم حالا اگه ما اصلا اونو درست کرده بودیم آیا میدادیمش بیرون؟ نه. یا تاش به این نتیجه رسیدیم ما زیادی داریم حرفه‌ای نگاش میکنیم و مردم از یه جایی به بعد دیگه براشون مهم نیستش. خب که مثلا بیان بگن که آقا اینا فلان کارو کردن یا اینا اینجوری کردن یا مثلا اونا اونجوری کردن. نه، مردم کسی براشون مهم نیستش. اونایی که یه دستی تو کار دارن میان اپریشییت میکنن، میگن که خب اوکی این مثلا خیلی داره کار باحالی میکنه، خیلی با کوالیتیه، اینش درسته اونش درسته و چقدر سخته که این کارو کرده، من اینو میفهمم، من اینو اپریشییت میکنم. ولی خب شاید 2%، 5% مردم اینجوریه. آخه یه اتفاق دیگه هم تو اینداستری افتاده اگه دقت بکنی. و من خودم اینو موقعی که داشتم پادکست ضبط میکردم و داشتم یاد میگرفتم که چجوری باید پادکست بسازی، اونجا دقت کردم که الان چیزایی که های پروداکشنن کمتر دیده میشن نسبت به چیزایی که هوم میدن. یعنی حتی اگه مثلا تو اجزای یوتیوب هم دیگه داری نگاه میکنی، یارو خودشو مثلا واقعا رسما با دوربین جلوش تو خیابون داره راه میره، داره مثلا میگه do you know how to make مثلا money، اینجوری میتونیم پول دریم. یعنی تبلیغام داره خیلی کژوال تر میشه. و بعد من یه مقدار روانشناسیش که داشتم نگاه میکردم این بود که تو حتی تو استوری اینستاگرام اگه داری استوری رو نگاه میکنی یا پست اینستاگرام میکنی، احتمال اینکه یه چیز های پروداکشن ببینی رد کنی بره خیلی زیاده. دلیلش هم از نظر سایکولوژی اینه که تو فکر میکنی که چیزی که های پروداکشنه احتمالاً هدف بیزنسی داره، کلی پول براش خرج شده و دنبال یه کندن یه چیزی از تو هست، یه کورسی باید بخری یا ساین اپی باید بکنی و واسه همین تو اونو رد میکنی میره. ولی یه چیزی که کژوال تره بیشتر تو باش رابطه برقرار میکنی. اصلا دنیای پادکست هم همینطوری شد دیگه. یعنی الان تو CNN و BBC و با این همه مانیتور و اینا پشت‌تر رو نگاه نمی‌کنی، ولی یه چیزی که تو خونش نشسته رو خیلی راحت‌تر داری نگاه می‌کنی. دقیقاً همینه، دقیقاً همینجوریه. و پس دارم میگم شاید خیلی نباید اتفاقا های پروداکشن باشه. خب دیگه همین دیگه، ما هم تازه به همین نتیجه رسیدیم که آقا این داستان شاید اونجوری که انقدر ما داریم حرفه‌ای و سخت نگاش می‌کنیم نباید اون کارو بکنیم. و خب این خودش باعث میشه که مثلا یه خورده سرعت بده به کارمون، یه خورده وسواسمون رو کم بکنیم. ولی یه سری جاها نمیشه، میدونی، مثلا نشدنیه، دست خودم نیست. مثلا یا اینجوری هم که آقا این اینجوریه، میشه درستش کرد، باید درست بشه. یه موقع هم هستش که میگم خب آقا من
کاری نمیتونم بکنم راجع به این. مثلا دارم میگم یا دارم توی تویچ استریم میکنم، مثلا برای خودم دارم گیم بازی میکنم، حرف میزنم، قور میزنم، نق میزنم، گست آوردم و هر چیز دیگه ای، اگه کوالیتی وبکم لپتاپم که من دارم با اون مثلا استریم میکنم پایینه و هیچ کاری دیگه نمیتونم راجبش بکنم، خب نمیتونم دیگه، اینو نمیتونم کارش کنم فعلا. ولی خب مثلا چه میدونم یهو میبینم که آقا کیفیت مایکم فلانه، میرم سراغش تا این باید دراد، این باید درست بشه. تا این در نیاد من ولش نمیکنم این داستانو. من دقیقاً مثلا من دیروز داشتم یه پادکست ادیت میکردم، عملاً کل روز منو گرفت و اعصابم خورد شده بود. یعنی اینا که عادیه بابا، این که اصلا من مثلا چرا همین پادکستایی که مثلا با مهراد درست میکردیم، ببین ما اینجوری بودیم که 11 12 1 مثلا رکوردینگ شروع میشد، 3 اینا تموم میشد، من 3 پاش بودم 9 اکسپورت میدادم، بعد 9 اکسپورت اولیه است که مثلا یه سری اصلاحیات زده بشه، 12 فاینال تا 2 مثلا 1 آپلود توی یوتیوب واسه فردا آماده. بعد که این آماده بود، در حینش که این داره آپلود میشه من تازه دارم تیزر اینستاگرامش هم درست میکنم. از یه جایی به بعد دیگه روتین شده بود، دستم اومده بود. بعد خب مثلا من اون پست پروداکشنی که دارم روی داستان میذارم، وقتی که دارم میذارم فقط روی آدیوش، خود آدیوش یه دور مثلا پادکست فرض میکنیم 1 ساعت است، 1 ساعت پادکسته، دارم اونو ادیت میکنم، یه دور دارم گوشش میدم و مثلا EQ و کامپرشن و اینجور چیزا میذارم، 1 ساعت دوباره دارم گوشش میدم. اون جاهایی که مثلا یکی داره حرف میزنه اون یکی حرف نمیزنه، مثلا بیام صدای اونو نویز گیت بذارم روش و این همش داره اتوماسیون میذاره. یعنی میشینی واقعا ببین از تایملاین میشینی نگاه میکنی ها. من یه پادکستی که مثلا اگه 1 ساعت باشه 5 بار تو کل ادیتینگ دارم نگاش میکنم، یعنی اون 5 ساعتی که داره میره داره ثانیه به ثانیه میره جلو و دارم نگاه میکنم و دارم ادیتش میکنم و خب اینجاش خوب نیست، اونجاش خوبه، اینجا صدا اینجوریه، اینجا صدا اونجوریه، این باید درست شه، این باید اونجوری شه. پس یعنی نویز گیت تو میری تیکه تیکه میذاری، نمیذاری رو کل 1 ساعت. خب خیلی یعنی کار درست رو داری میکنی. ولی من هم اول وقتی اومدم شروع کنم این کارو کردم، بعد که شروع کردم تون پادکست دادن و اپیزود دادن اصلا نمیتونی، یعنی I cannot afford که این همه وقت بذارم و تایم بذارم و اینا، دیگه مجبوریم دیگه. من مثلا سر بعضیا میشنن ما اینا رو همه رو میگیرن، من اینجوریم که خب that's very good، like خیلی خوبه کاری که داری میکنی. ولی سوالی که پیش میاد اینجاست، برات از نظر بیزنسی میارزه یا نه؟ چون این بحثی که دارم ببینی تو چند سالته؟ 26 سالته دیگه. ببین من دلیلی که دوست داشتم اصلا با صحبت بکنم اینه که من هم مسیر میبینم تو رو با خودم، یعنی کاری که شما دارین میکنین، یعنی یه جوری بچه‌ای بودیم که خیلی نردیم، یعنی با سافر و این هاردور رو ور دوست داریم وریم، میدونی؟ دقیقاً. و خوبیش هم اینه که 2 تا اتفاق خیلی خوبم میفته. یکی این که خیلی جنرالیست عالی میشی، یعنی من شروع کردم استارتاپ زدن و کمپانی زدن، من اصلا کاری ندارم تو رشته‌ت چیه. خب تو وقتی شرکت میری میزنی دنبال اینه که مثلا یه نفری که اینستاگرام تو به چرخونه، یه نفر بری ویدیوگرافر بگیری ویدیوهاتو درست بکنه. مثلا من ریحونو داشتم، سفارش آنلاین غذا بود تو ایران، بعد میرفتی عکاس میگرفتی، بعد میرفتی سوشیال مارکتر، بعد من میدونم من میتونم مثلا با تو کار کنم، مهم نیست جاب چیه. تو برو دستت اینستاگرام باشه، تو برو دستت ویدیو باشه، تو اصلا برو وبسایت رو درست کن، تو اصلا میخوای بری فروش انجام بده. میدونی نمیدونم یه اتفاقی کردم، یکی از بزرگترین چالش هایی که تو زندگی من اینطوریه که من دنبال آدمم تا دنبال اسکیله، چون احتمال این که اون آدم اسکیلو خیلی سریع میتونه چون اسکیل یه جورایی هم تو یکم ویدیو میفهمی، یکم آدیو رو هم میفهمی احتمالاً، یا حداقل روش یاد گرفتنش رو یاد گرفتی، یعنی میدونی چجوری یوتیوب سرچ کنی، میدونی کدوم چنل رو نگاه بکنی. یعنی اگه بلدم نبود، یعنی الان تو به من بیای بگی مثلا بهش میخوام اینجا رو رنگ بکنی، من که رنگکار نیستم، ولی من فکر کنم تا پس فردا بتونم سریع جمع جور کنم خودم و مشتی بهت چیزی تحویل بدمش کنی. exactly. آره این شدنیه. و من فکر میکنم اینه تفاوت آدم‌ها الان اینه. یعنی من الان احساس میکنم بعضی از آدم‌ها یا همه کار، یعنی قبلا اینطوری بود که این اسپشیالیست، این جنرالیسته، من الان دیگه اون اسپشیالیست رو قبول ندارم، من الان دنبال جنرالیستم. ببین من مثلا اصلا داستانم از کجا شروع شدش؟ من اینجوری بودم که 16 سالم بود، یهو به موزیک الکترونیک علاقه‌مند شدم، شروع کردم رفتم دنبالش، بگذاریم 18 سالم بود که گفتم آقا من می‌خوام مثلا آهنگسازی رو بهتر یاد بگیرم، چون میرفتم توش میدم میفهمم ولی مثلا اون تئوری نیست، این مثلا فلان چیز نیست، یه سری داستانای دیگه بودش که گفتم خب باید برم پیش یکی یاد بگیرم. پا شدم رفتم پیش
یکی از بهترین میکس انجینیرها مثلا تو این مارکتی که داریم. حالا راجع به این مارکت موزیک هم میخوام صحبت کنم. کلا من دیشب قبل خواب داشتم میشمردم، اینجوری بودش که بین 38 تا 42 نفریم کلا، یعنی منیجر، خواننده، رپر، آهنگساز، میکس انجینیر، همه این چیزا رو با هم جمع می‌کنی بین 38 تا 42 نفریم کل ایران. تو کل ایران تو مارتی کوینا هستن توش؟ نه اونا دیگه نه دیگه، من فقط دارم همین اینداستری خودمون رو میگم دیگه. مثلا ما دور همیم و داریم کار میکنیم، کار میدیم بیرون، یعنی هیچکی دیگه نیست. یعنی جمعاً تو مثلا بخوای حساب بکنی 38 تا 40 نفریم، تمام شد. این که خیلی خنده داره اول از همه. یعنی در این حد ما مارکتمون خیلی کوچولوه. بعد منم مثلا اون موقع پا شدم رفتم پیش یکی از بهترین میکس انجینیرهای مارکت که هنوزم هستش. اونجا کانکت شدم با بقیه، پیش شروین رادفر میرفتم که کلاس میرفتم و اینا. و بعد مثلا با یکی دیگه آشنا شدم، خشایار اس آر، بشناسیش نه، از گروه تیک تاک که آره من با اون آشنا شدم. و بعد اول از همه مثلا این نبودش که اوکی من اون موقع آهنگسازی خیلی حالیم نبودش، سعیمو میکردم، بیشتر از بک‌گراند دیجینگم اومده بودم و ساید تکنیکال رو دوست داشتم. مثلا اینجوری بودم که دوست دارم یاد بگیرم الان مثلا این کارا رو چجوری میشه کرد، اینو چجوری میشه به اون وصل کرد، اگه اینو به اون وصل کنیم فلان کنیم چی میشه. یه جوری دنبال مثلا به قول خودم دنبال زیر بغل مار میگشتم، یه چیزی که وجود نداره ولی سعی میکنی پیداش کنی. بعد خب به خاطر یه سری رفتارا و مثلا یه سری اکتا و یه سری چیزایی که بیشتر حالت اجتماعی داره، مثلا بادی لنگویج طرفو بفهمی، لحن حرف زدنشو بفهمی، مود طرفو بفهمی که آقا این الان حالش خوبه، حالش بده، حوصله‌تو داره نداره و این چیزا، این باعث شدش که من با هر کی که میخوام بتونم کانکت شم. فرقی نمیکنه حالا میخواد بیزنسمن باشه، میخواد آهنگساز باشه، میخواد آرتیست باشه، میخواد اصلا دختر باشه، میخواد پسر باشه، سنش کمه سنش زیاده، فرقی نمیکنه. و من مثلا با خشایار رفیق شدم. اینجا بودش که من مثلا یه شانسی اومد تو زندگیم، یه فون کال بود. خب اونم از سمت رفیق صمیمیم خشایار، 3-4 ماه هم هست باهاش حرف نزدم. یعنی اصلا الان تبلیغ خشایار نیست، اصلا سیستم اینجوری نیستش. یه فون کال بود، من تو خواب و بیداری بودم، مثلا ساعت 4-5 بعد از فکر کن ناهارم خوردی دیگه، دوغم زدی و میخوای بگیری بخوابی و یه فون کال بود. زنگ زد گفتش که ببینم اگه یه موقعی به تو یه آفر کاری بشه که بلد نیستیش قبول میکنی یا نه. من تو خواب و بیداری گفتم خشایار چی میگی من مثلا خوابم فلان جور چیزا. گفت قبول میکنی یا نه؟ گفتم که آره تو خواب و بیداری. یعنی واقعا اگه تو خواب و بیداری نبودم یه خورده فکر میکنم، میگفتم نه، چون ریسک نمیخواستم بکنم. نمیخواستم مثلا یهو بگم حالا معلوم نیست که چیه که حالا بری یهو اصلا زشت بشه. گفتم آره. گفت اوکی باش. این از اونجا شروع شدش که بعد من افتادم تو یه پروژه‌ای که اصلا انتظارشو نداشتم. یهو مثلا یه روز من رفته بودم اصلا به یه بهونه دیگه رفته بودم پیش خشایار که کامپیوترشو درست کنم. یکی زنگ زد اومد تو، صداش خیلی برام آشنا بود. گفتم خب این کیه؟ مثلا صداش خیلی هم آشناست و اینا. یهو مثلا خشایار گفتش خب بیا بریم تو، مثلا این دوستم هم ببین و اینا. یهو گفت شاهین، مهراد شاهین. بعد خب من مثلا مهرادو چندین بار جاهای مختلف دیده بودم، ولی خب مثلا این حالت رفتار اجتماعی که یهو مثلا فرض بکن یه جایی دوره هم یهو پاشی بری بگی داش من مثلا موزیک کار میکنم چطوری چه خبر، مثلا تو حال خب اون با رفیقاش داره حال میکنه، تو هم با رفیقات داری حال میکنی، اصلا نباید بری سراغ همچین آدمی. راجب چند سال پیش داری حرف میزنی؟ 6 سال پیش. اوکی. آره. و منم گفتم اوکی حالا باید چی کار بکنم الان من اینجا. مثلا هیچی، تو باید ساید تکنیکال داستان وایسی. گفتم خب وظیفه‌ام چیه؟ گفتم باید پاورپوینت درست کنی، اینو اینجوری بکنی، اونو اونجوری بکنی، اینو فلان کنی. ببین یه لحظه چشام سیاهی رفت. بعد گفتم آهان این فون کالا رو که خشایار هفته پیش پرسیده بود برای این بود. بعد یهو پیش خودم گفتم خب پاورپوینت یه خورده بلدم، اونم اوکی، اینو بلد نیستم. اوکی باش باید انجام بدم. از اونجا شروع شد همه چی که فهمیدم حتی تو وقتی یه کاری هم بلد نیستی پاشی بری یاد بگیری بهتره. ولی خب یه سری چیزای دیگه تو لانگ ترم پیش میاد دیگه. مثلا الان تو واسه بیزینس خودت گفتی میخوام یکی رو مثلا بدم که اینستاگراممو مثلا بچرخونم، یکی رو فقط میخوام عکاسی بکنم. اوکی طرف اون کارا رو باید بلد باشه، ولی لانگ ترم که میخوای باهاش کار بکنی خیلی مهم میشه که تو مثلا تراستش کنی، کارتو میدی بهش دیگه چک نکنی، اون خودش کارشو انجام بده بذاره بیرون. سکیلم تو طولانی مدت به دست میاد، ولی اینکه خود اون یارو دلسوزه یا نه مهمه. من با خیلیا کار کردم که طرف دلسوز کار خودش هم نیست. مثلا آخه دلسوزیه یه معنایی هم میده.
یه چند تا اتفاق افتاد. یکی این که اهمیت کار چقدره. مثلا برای بعضیا اینی که عکس اینستاگرام خوب باشه اصلا مهم نیست، یعنی نمیفهمتش. خب آخه خیلی مهم میشه از یه جایی به بعد. آره ولی نمیفهمتش. و نکته دیگه ای هم که داره اینطوریه که وقتی شورشو نداری چجوری میخواد دلت بسوزه؟ تو وقتی نمیدونی یارو میاد یه عکس مثلا لوگو میذاره مثلا به عنوان عکس پست اینستاگرام، بعد خب یارو نمیدونه که این خوب نیست، نمیفهمه این خوب نیست. نه نمیدونه، اصلا نمیدونه. آره یعنی من یکم مشکلم اینه که on a same page نیستیم هیچ وقت کار با ملت. آره این چیزیه که هستش. ببین مثلا من یکی از دوستام یه بیزینس خیلی کوچیکی رو لانچ کرده بود، بعد پیجش هم مثلا پیج خیلی خوبی بودش. بعد من مثلا اینو خودم با یه پیج دیگه داشتم مقایسه می‌کردم، بعد یه پیش خودم گفتم که خب ببین الان فرق این پیج با اون پیج اینه که خب الان دوست من یه سری عکسایی داره میذاره که حرفه‌ایه، خب ولی مثلا با آیفون گرفته، ولی مثلا عکسایی رو گذاشته که خیلی خوبه. بعد این یکی که توی همون زمینه بیزینسیه مثلا یه سری عکس بد، عکس بد یعنی بد رنگ، ادیت نشده، بد واقعا. همچین عکسایی رو گذاشته اینجا، این ویوش بیشتره، فالووراش بیشتره، اصلا فروشش هم بیشتره، این اصلا شناخته نشده. این بده، این تو مخ آدم میره. خب آره ولی این از کجا اومدش که من رفتم قرمز کار میکنه؟ آفرین. اینا اصلا پا میشدن میرفتن دنبال حاشیه و اینجور صحبت ها. مردم هم که اصلا دنبال اینن، یعنی پاشیم بریم اینستاگرام ببینیم که مثلا کی به کی چی گفته، کی به کی داره فوش میده، کی مثلا به کی پریده. بعد این برنده پا شده رفته خوشو اصلا درگیر این داستان کرده و داره دیده میشه. حالا این که مثلا واقعا هم فروش داره یا نه رو که من نمیدونم، ولی ویو داشت. بعد خب به چه قیمتی؟ ولی حالا اصلا دلیلی که بهت گفتم مثلا این بحث رو من باز کردم برات همین بود. این همه تکنیکال میشی و این همه اینا رو یاد میگیری و یه چند تا اتفاق بعدم اتفاقا میفته دیگه، دلیگیت نمیکنی. یعنی هیچ وقت به عنوان یه آدمی که میخواد یعنی بیزنسمن شاید سختت بشه نسبت، یعنی یه آدمی که کمتر بلده راحت تر از تو بیزنسمن میشه و موفق میشه تا تو، به خاطر اینکه تو همه کار رو خودت میخوای بکنی. اون اصلا کیر نمیکنه، میره آدمش هم میگیره و حقوق یارو هم میده و اینا و تو هی موندی تو دنیای کوچیک خودت. دقیقاً اسکیل نمیکنی به اصطلاح به هیچ وقت. یعنی مثلا من اگه حتی بخوام این پادکست رو گنده بکنم، اگر ندم یکی دیگه ادیت بکنه، اگه ندم یکی دیگه مثلا کاراشو بکنه، اسکیل نمیتونم بکنم. نمیتونی. و این مریضیه اینجا بد میشه. یعنی یه چیزی که اتفاق خوبی بود اولش به اتفاق بد داره تبدیل میشه. به نظر من باید یکی رو پیدا کنی که شبیه خودته تو این داستان. آره. اگه نتونید یه آدمی که شبیه خودت رو پیدا بکنی تو این موضوع و دلسوز نباشین و هدفتون یکی نباشه، و مهمتر از همه اینه که مثلا الان فرض بکن که اصلا اون طرفو پیدا می‌کنی، اگه هوای همدیگر هم نداشته باشین هم باز کار نمی‌کنه. یعنی از یه جایی به بعد فرق می‌کنه این داستان. مثلا من کاری که الان دارم با مهراد انجام میدم سر پادکست‌ها، شاید مثلا خیلی من که اصلا هیتر دارم الان، یعنی اینجوریه که حالا نمیتونم فوش آزاده. آره آزاده. خب حالا نمیگم ولش کن. که مثلا اینجوریه که آقا تو اصلا چقدر پول داری کار میکنی با این آدم، یا مثلا تو اصلا از کجا پیدا تو چی کار میکنی که این آدم داره با تو کار میکنه. اینجوریه که خب دارم کار میکنم، جوابشونو که نمیدم، ولی حالا مثلا اینجوریه که خب اوکی، ولی تو لانگ ترم که داریم میریم جلو، خب مثلا هوای همدیگه رو داریم، حواسمون به همدیگه هستش، کارا رو هم که داریم میبریم جلو، نظر همدیگه هم داریم میپرسیم. این اون دلسوزیه تو کار هستش که مثلا اگه من پادکست رو، حالا ویدیو، اصلا هر چی، اصلا آهنگ است، من یه شب تا صبح بیدار موندم دارم اون کارا رو انجام میدم، یکی با هم نشسته داره این کارو انجام میده کنار من. آقا من مثلا با اینکه ما توی تیمیم، من تو رو الان تنها نمیذارم، من مثلا چشام خون میافته دیگه یه جایی به بعد. یه بار سر یه دونه پروژه‌ای بودش داشتم ادیت میکردم، 36 ساعت نخوابیده بودم. نمیگم 36 ساعت داشتم ادیت میکردم چون دروغه، ولی 36 ساعت نخوابیده بودم، داشتم 3 تا ویدیو سنگین رو ادیت میکردم، دیگه تو چشم خون افتاده بود دیگه. بچه‌ها گفتن برو بخواب، تو دیگه باید بری بخوابی، الان وقتشه. و من مثلا اینجوری نبودم که بگم ورکالیک نیستم ولی بگم هستم. میخواستم این زودتر به نتیجه برسه. آره بعد آخه میری تو تخت هم میخوابی، داری فکر میکنی، دوباره بعد بیدارت میکنه میای تو. اصلا نمیشد. مثلا این داستانی که مثلا میخوای یه چیزی ادیت بکنی نمیشه، هی میگی بذار مثلا اینجوری که بذار اول برم نویز گیتر رو بذارم، بعد نمیشه، بعد میخوای حالا بذار برم اول اون کارو کنم بعد اون کارو کنم، هی انواع فلوهای مختلف میخوای تست کنی تا ببینی میشه یا نمیشه. منو میفهمی تو درد منو میفهمی.
آره من خودم درگیر همین داستانم دیگه. من خودم درگیر همین داستان در بودهای مختلف. یعنی حالا یه سوال خیلی اینترستینگ، یعنی اتفاقی که من فکر میکنم خیلی هم برای بقیه آدما کمک کننده باشه، همین بحث رفیقاست. و اوایلش تو رفیقایی هن که لزوما انتخابشون نکردی، یعنی دقیقاً برای بچهای مدرسه‌ن و برای بچهای محله‌ن و الان با همین خب کلی هم مچین و من خودم خیلی دارم. یعنی مثلا من عمده رفیقای بچگی و مدرسه و اینا که حتی از کوچولویی با هم بودیم، یعنی از 5 سالگی. من الانم رفیق مهد کودکم هست، هم ایرانم هست، هم کانادام هم هست. یعنی مثلا تو کانادا هم که مثلا من اونجا بچه‌ها مثلا میبینن من ما دوستامون همه رو از دبستان میشناسیم، کرکوپرشون میریزه. و این ماجوریتی دوستای من بودن که لزوما از دبیرستان به بعد دیگه پشنامون خیلی یکی نبود. یعنی دوستای خودمو که خیلی سخت پیدا میکنم که بگم پشنشون چیه. ولی خب مثلا من رفتم به سمت این که مثلا همین حالا استارتاپ علاقم بود. استارتاپ علاقم نبود، فهمیدم که چجوری همین کرمایی که داریمو به بیزنس تبدیل کنم. آره یعنی من دنبال استارتاپ نبودم مثلا اینجوری که خب الان پادکست چجوری بود در شده استارتاپ مثلا میگم. بعد تو الان در حال حاضر به عنوان کسی هم که حالا توی تینیج نیستین، الان شما جوانین دیگه، 26 الان دیگه جوان. تو هم جوان به حساب میاد. آره من الان 33 ام. خب باشه جوان. آره جوونی. آره ولی دیگه این تینیج ولی بچه کوچولوتره. تینیج دیگه. آره تین. آره دیگه معلومه. ولی من دوست دارم بگم تینیج یارو مثلا. ولی الان مهراد هیدن دوستت یا همکارت یا جفتش هم قبوله ها، میپذیریم ها. ولی میخوام ببینم که الان داری به چه تیپ آدمایی چیل میکنی. یعنی الان، و این سوالو برای خودم دارم میپرسم و برای خیلی دیگه، چون من دوستام عوض شدن و بیشترم باشون حال میکنم الان. میدونی یعنی مثلا من قبل از اینکه بیام ایران یه 3 ماه رفتم مکزیک موندم. بعد موقعی که میخواستم برم مکزیک، خب ما با یکی به 7 نفره رفتیم. اون 7 نفر جزو دوستای صمیمی شماره 1 کلوز فرندای من نبودن. جزو کسایی بودن که میتونستیم 4 ماه با هم باشیم، کار کنیم، بزنیم، برقصیم، بسازیم. میدونی یعنی کسی بود که میتونست ریموت کار بکنه، کسی بود که دنیای استارتاپ بود، کسی بود که با کامپیوتر کارش راه میافتاد، کسی بود که پشنمون هم یکی بود. و من داشتم فکر می‌کردم اینا لزوما رفیقای درجه 1 من دیگه نیستن. یعنی من دیگه عملاً دارم با یه سری آدم دیگه دارم میچرخم که کریتریامون چیزای دیگه است، پشن نمونه. واقعا که دوستای من هر روز هی به من زنگ می‌زنن، یه داش اومدی ایران بیا بریم همدیگه رو ببینیم دیگه. بعد مثلا دیشب که بسکتبال بودیم تو بسکتبال دیدیم همدیگه رو. دوره گفت آقا فردا میام. من دیگه با من نمیتونی بیای بیرون پیاده روی کنی مگر اینکه دور یک اینترستی همدیگه رو ببینیم. میدونی منو با تو نمیام خونه با هم بشینیم چیل کنیم. دور یه کاری من جمع میشم باهات. ولی همینجوری با جمع نمیشم. الان کیس تو برای کسی که داری این کارو می‌کنی همچین حالتیه یا نیست؟ این سوالی که پرسیدی و بخوام جواب بدم یه سری حرفای شاید بزنم که یه سری آدم الان گارد بگیرن. من الان ریدم یه سری دوستای خودم. خب اوکی، پس منم دیگه بات میام تو داستانش. ببین من خیلی دوست زیاد داشتم، خیلی. یعنی اون بچه‌هایی بودم تو مدرسه، مثلا تو دبیرستان، که با کل پایه و کل مدرسه حتی تو سالهای بالاتر و پایینتر رفیق بودم. دیگه رفتم که توی کنکور و اینجور چیزا و بعد دیگه تموم شده شو. حالا مثلا من دوره کنکور برای من سیاه ترین بخش زندگیم. من که ندادم. آره همه داشتن درس میخوندن، چه دوستای نزدیکم چه دوستای غیر نزدیکم، و من درس میخوندم. خب منم دارم میگم منم ایران بودم. من میرفتم کلاس زبان بجاش. نه من مجبور بودم که بمونم. یعنی یه چیزی بودش که خانواده منو گذاشته بود تو این داستان، میگفت تو میری میخونی و میری ریاضی فیزیک و اون چیزی که ما میگیم و تو میری انجام میدی. یعنی اصلا همه چی رو ما برات چیدیم و این داشت منو اذیت میکرد. اون یه سال من با خودم کلنجار رفته بودم که این چارچوبه رو کلا تو زندگیم بشکنم و دنبال اینم که یه چارچوب ببینم برم تیکه پارش کنم. مثلا الان هار این داستان. حالا برگردیم راجع به همون دوستیه صحبت بکنیم. بعد از اون موضوع که دیگه من گفتم آقا من علاقم تو آهنگسازی و موزیک و اینجور چیزاست و چیزای تکه. داستان از اونجا شروع شدش که من وقتی که دیگه بعد کنکور شد، آقا
فیسبوک بود دیگه اون موقع، داستان واسه 8 سال پیش، اینستاگرام هنوز نبودش. میدیدم که همه آدمای دور و برم تو پارتی ان، عشق و حالن، دارن حال میکنن، نمیدونم عکساش میاد بیرون. اصلا اون موقع مد بودش که هر شب تو وقتی میری یه جایی اگه 5 تا عکس پست نکنی، رفیقاتو تگ نکنی، تو باختی. تو اصلا و پیج من تنها پیجی بودش که خالی از این داستانا بودش، با یکی دیگه از دوستای صمیمیم که الان باز هنوز صمیمی‌ترین دوستم. و خب منم میدم آقا، یک دعوت نمیشم، دو هیچ راهی ندارم که برم تو اون داستان، سه منم و خودم الان با اینکه اصلا همه کسایی که دور و برم بودن یهو رفتن و اصلا رفتن درگیر یه چیزی که شدم، من گفتم اوکی من پام میام اصلا دنبال موزیکم که حالا اینجوری. و از یه جایی به بعد یه سری دوستان برگشتن، نمیدونم چرا برگشتن و دوستیمو هنوز باشون دارم. من دوستیه 14 ساله دارم، 18 ساله دارم، مثلا یه سری دوستیام خیلی طولانیه. و از یه جایی به بعد سلکتیو شدم که کسی که اگه تو زندگیش هدف داره کار میکنه، من کاری ندارم هدفش چیه. من یه دوست دارم مثلا کارخونه داره، یه پشنی داری، به یه چیزی سرت گرمه داره، چول نمیچرخی. اگزکتلی اصلا همینه. و من با اونا خیلی راحتم و اصلا ربطی نداره که اینداستری اون با من یکیه یا نه. میگم یکیشون کارخونه داره، یکیشون معماره، یکی دیگهشون اصلا کدره، یکی دیگهشون رستوران داره، یکی دیگهشون اصلا چه میدونم یه کار دیگه‌ای داره انجام میده. و خب اون کسی که یه کاری داره انجام میده و یه سری استراگلی که من تو زندگی خودمو داشتم به نوعی داشته، ما همو میفهمیم. اینو فهمیدم. بعد از یه جایی به بعد شروع کردم لول کار کردن رو بردم بالاتر. یعنی مثلا اینجوری بودم که هارد ورک شدید، همش دنبال کار، دنبال هدف، get the job done بود داستان برای من. و از یه جایی به بعد این فرشولده یهو رد شد، از رد سنی خودم رفتش بالاتر، 4-5 سال بالاتر، 6 سال بالاتر، 7 سال بالاتر، یهو الان شده 10 سال بالاتر. من خود سنی با مهراد 11 ساله که مثلا دوست دختر داری، پارتنر داری، یه بحث پارتنر تقریبا خوب داری. ولی نکتهش همینه. یعنی مثلا من خودم به یه جایی رسیدم که مثلا برای پارتنر داشتن هم اصلا دیگه نه قیافه یارو مهمه، همین شدم دیگه. میره تو مخت یارو بعد یه موقع. من 5 سال تو یه رابطه بودم، 3 سال تنها بودم، 3 سال و نیم تنها بودم و حالا الان دیگه تقریبا میتونم بگم نه. ولی داستانش از این قرار بودش که تو اون 3 سال اینجوری نبودش که بگم آدم خیلی بی‌طرف، بگم آدم نتونیم، نه اصلا سیستم این نبود. اینجوری بودم که بابا اینا چی میگن اصلا برای خودشون. جوونا و مثلا کسایی که همسن و سال منن، حالا 10 سال بالاتر 10 سال پایینتر، یه خورده دیگه معیارشون فرق کرده. همه دنبال اینن که آقا اگه از طرف به ما یه سودی میرسه این کارو بکنیم. کسی اینجوری نیستش که اگه به هم دیگه میتونین کمک کنین، با هم دیگه رشد کنین. اون فاز زرنگازی، اون فاز دکتر هولاکویی استایله. همه همینن. همه الان همین. سورسایی که دارن استادی میکنن غلطه. میدونید من سورس استادی میکنن اینا اصلا. سورسایی که استادی نمیکنن هم غلطه. اینا استادی بلدن بکنن اصلا. من خیلی از اینجور آدما رو دیدم که اینجوریان و شاید هر هفته مثلا 5 نفر 10 نفر 20 نفر مختلف میدم که اصلا اینا نمیشناختم. بعد میرفتم شروع کردم حرف زدن هر چیز دیگه، کلمه پنجم میگفتم خدافظ. برنامه این بود. یعنی به جای اینکه مثلا میری رستوران همه میگن داشتیم پس ما مهمون شما هستیم، هه هه خه خه چقدر جوک نمکی، به جاش مثلا اینجوری که داشتیم من حساب میکنم. میدونی یعنی قشنگ یه سری تو یه پترن دیگه، یه سری تو یه پترن دیگه قشنگ مثلا میدونی چه خبره. آره دقیقاً. آره دیگه. ولی خب مثلا میگم دیگه این داستان دایره دوستی من، حالا چه پارتنر میخواد باشه چه دوستم میخواد باشه، طرف اگه یه سری استراگلی که من داشتم و اونم به یه نحوی داشته، ما همو میفهمیم، ما با هم اوکی، ما با هم رفیقیم. و اونایی میشن مثلا من 3 تا دایره دارم. خب اون دایره یکه که دیگه خیلی کوچوله، مثلا توش 5 نفرن، شاید کسایی هستیم که دیگه دنبال اینیم که یه بند یه کار عجیبتر و جدیدتر بکنیم و واسه دفعه اول بخوایم انجام بدیم، بعد تو اسکیل خیلی بزرگتر. بعضی موقع مثلا اینجوریه که میگی نه فلانی مثلا فلان کارو کرده واسه دفعه اول تو اینداستری ایرانی، تو مارکت ایران این کوچولوئه، ما هی داریم بزرگترش میکنیم. مثلا آلبوم زوزنقی که اومد، خب مودی لجند، همه میدونیم خیلی خفن مودی. من اینجا کشفش کردم، یه لجند. خود مهراد که اصلا راجبش صحبتی نمی‌کنیم، اونم به نحوه خودش لجند و زندگی خیلی رو عوض کرده. یه مهره هستش این وسط که خیلی‌ها نمیدونن، سینا سعیدیه. ببین این آدم یه جوری هارد ورک عجیب انجام داد. تنها کسی بودش که میگفتم از لول من و یا تو لول من و مهراد یا از ما بالاتر داره.
مثلا هارد ورک انجام میده. این که اصلا فیس نداره بیهایند مشکل هم اینجاست. ببین مشکل همینجا چرا بوده بابا، سینا تو نصف ویدیو هستش، اصلا مهراد باشه یه دونه ویدیو داد بیرون 2 هفته پیش، هم میکس انجینیر آلبوم بوده و تاثیر خیلی عجیب غریبی گذاشته کلا. ببین لول میکس و مسترینگ و کوالیتی کار این آلبوم رفت بالا و این همش به خاطر این بودش که دنبال این بودیم که یه کار جدید بکنیم، اون ساوند مودی با استایل مهراد قاطی میشه، بعد با یه کوالیتی خیلی عجیب‌تر پوش میشه بالا. این کاری نیستش که هر کسی بخواد بکنه. بعد حالا کنار همین موضوع، حالا توی یه فیلد دیگه، یکی مثل خشایار اس‌آر فقط نوآوری آورده تو این داستان، خب فقط اومده کار جدید کرده. سمینار حرف منو که با مهراد گذاشت، اولین سمینار موسیقی الکترونیک ایران، هم توی شمال هم توی جنوب، تو کیش. خب این هم باز کار خفنه. اولین سمپل پک مارکت ایرانی رو دادش که مثلا یه سری پرودوسر بتونن با یه هزینه کمی برن به یه سری سمپل خیلی با کوالیتی برسن که بتونن موزیکشون رو بهتر کنن. کی دیگه این کارو کرده؟ یه سری رپر دیگه میان قور میزنن چرت و پرت میگن فلان. من خودم نه تو بازی رپ هم نه تو هیپ هاپ هم نه خیلی خوشم میاد و اینا، دور و برم اینجوریان، ولی خب مثلا اینجوری نیستم که منم یه ورس بنویسم یا مثلا that shit is dope man، مثلا اینجوری نیستم، مثلا فازم فرق میکنه. ولی خب دارم میبینم یه مارکت میگم کوچولو 38 نفره 40 نفره 42 نفره است، یه سریا دارن کار انجام میدن، یه سریا دارن قور میزنن. ولی مثلا توی آهنگایی که مثلا بعضی موقع مثلا من یه سری مثلا من خودم با هیدن خیلی حال میکنم به دلایل مختلف، حالا یکیش فرم آرتشه، یکیش مالتی تالنتد بودنشه و یکی این که خیلی آدم اکسپریمنتالی هم هست. مثلا من یادم اون موقع که مثلا زد بازی بود و اینا، خب مثلا یه کاری که زد بازی خیلی باحال میکرد، مهم نبود که کاری که داره میکنه ممکنه هیت باشه یا نباشه، دوستش اکسپریمنت رو انجام بده. میدونی یعنی میتونست یه پترنی که کار کرده رو ادامه بده و آهنگ بعدش هم هیت بشه، ولی کیر نمیکرد، میخواست که دوباره یه کار دیگه. همتون احتمالاً یعنی همتون براتون مهم بود که خودتون رو ساتیسفای بکنید. من که تو زد بازی نیستم. نه منظورم که کارهایی که دارین تو بک‌گراند میکنین و دارین مثلا دقیقاً. و بنابراین فکر میکنم که این قضیه یعنی بیشتر ساتیسفکشن خود آدمه تا ساتیسفکشن که بیرون بخوای بگیری. این همون کرمی که داشتی میگفتی، کرم ساتیسفکشن خودم، یعنی دقیقا. من کاری به بقیه ندارم بقیه حال میکنن یا نه، واسه همینم که اصلا مهم نیست بفهمی یا نه، من خودم که میفهمم اونو میخوام حال بکنم. و یه نکته‌ای که مثلا افرادی مثل مهراد هیدن و اینا دارن اینه که من با این مالتی تالنتد بودنه خیلی حال میکنم، در این که تو میتونی چند تا کار مختلف و متفاوت رو انجام بدی و اینی که تو داری میگی من اون تیپ آدمی نیستم که مثلا بگم یه ورس رپ میخونم و اینا، ولی مثلا تو اون بازی نیستم، ولی منیفستشو به جای تو هیدن نمیکنه این کارو. یعنی یه آهنگی وقتی میاد میخونه که مثلا لاتی شکم پرتره و داشی اصلا خودت با مقایسه نکنه و من خودم صبح تا شب دارم کار میکنم و اینا، و اتفاقا همه ماهایی هم که گوش میکنیم یعنی اینجوری که اینو من میخوام بگم ولی من این کاره نیستم، ولی آن بیهاف من، به جای من هیدن داره اینو منیفست میکنه، هیدن داره این حرفو میزنه. یعنی تو شاید تو هم بعضی موقع بشه بخوای بیای که داشی تو که خیلی یوبسی، من دارم 20 برابر تو کار میکنم، ولی اینو نمیتونی بگی، ولی هیدن آن بیهاف تو هنگش داره این کارو میکنه، یعنی با یه فرم فاکتور دیگه داره این کارو میکنه. نه اون کارهای خودش رو انجام میده همیشه. منم مثلا یه سری حرف و قور دارم یه جورایی، حالا بعضی موقع میزنم، من اکثرا اون قورامو توی تویچ استریما میزنم، یعنی یهو لایو میشم اونجا، یهو میذارم جاست چتینگ، شروع میکنم شیلنگو باز میکنم، میگیرم رو 20 نفر که مهمه این موضوع. پس لزوما الان یه خورده دلم خواست که یه خورده حاشیه سازی کنم، ولی حالا دارم فعلا جلو خودم میبینم. الان مثلا کارهایی که میکنی مثلا فکر نمی‌کنی مثلا توی یه آهنگی که مثلا با هیدن مشارکت داری تو یه مقداری اون حرفایی که داره زده میشه منیفستیشن از تو هم هست؟ ببین بالاخره یه جایی به بعد آدما رو هم تأثیر میذارن دیگه. تو مثلا با اون کسی که بیشتر وقت تو میگذرونی بالاخره شبیه هم میشین، حالا هم اخلاقای خوب همو دارین، هم رفتار خوب هم دیگه رو شیر میکنین، هم بدا رو شبیه هم دیگه میشین. خب این چیزیه که هستش. ولی خب مثلا چه من بعضی موقع یه اتفاقی بوده، یه مثلا
داستانی پیش اومده بوده که مثلا هم من اونجا بودم هم مثلا مهراد بوده، شاید تو تکستش اومده شاید نیومد. نه این جوری که میگی به این شدت و به این غلظت نیستش. نه اون هنر خودشه، کار خودشو داره انجام میده. منم حالا بعضی موقع همین بغل هستم، دارم کارهای خودمو میکنم، شاید مثلا یه دو سه تا آیدیا فقط جابجا بشه، یا حالا مثلا شاید مثلا توی یه ترکی مثلا به که نظر چیه فقط در همین حد. بعضی موقع هم هست نه خب میره دیپتر و اصلا فرق میکنه داستان یا حالا هر چیزی. اونجوری نیستش که من بخوام تاثیر بذارم روی این آدم. نه بعضی موقع یه سری چیزا هست نه اونجوری که اصلا میگی نه ولی خب من نمیگم مثلا میگم یه حرفی که مثلا تو اون آهنگو من میشنوم اینجوریام که این اصلا من اگه قرارش بخوام به یکی برینم همین آهنگو رو یارو پلی میکنم. آره که برو اینو گوش کن. این حرف منه. آره این اتفاق هستش که میفته، ولی مثلا از سمت من رفته باشه تو اون آهنگ نه همچین اتفاقی نمیفته. بعد این که مثلا تو گفتی یهو جمع شدیم یارو گفتش که مثلا باید نمیدونم پاورپوینت ادیت بکنی، این کارو باید بکنی، اون کارو باید بکنی. خیلی دوست دارم ببینم که یعنی دوست دارم یاد بگیرم که ببینم این اکانومی و اقتصادی که شما این وسط دارین یا این روشی که کاراتون شروع میشه چطوریه، یعنی کاملا تعریف اقتصادی داره یا نه؟ چون همه احساس میکنن که برای جمع شدیم به هم برای رضای خدا یه کاری میکنیم که شاید هم اولش اینجوری شروع میشه همیشه ها، یعنی اول از پشن خودمون شروع میشه. ولی میخوام ببینم این با توجه به مارکتی که ایران داره و با توجه به اینکه حالا شاید بیزنس مدلش کم دوست داشتم با راجعش صحبت بکنم، الان سیستم اینا چجوریه؟ یعنی مثلا هیدن به عنوان با یه پروژه میاد خودش هم داره افورد میکنه خودش هم خیلی ببین این ببخشید چون فهمیدم چی میگی یه سری الان همینجوری حرف و جمله و آیدیا اومد که گفتم سری بگم دیگه ببخشید اونجوری شد. ببین هر دفعه فرق میکنه، هر دفعه با دفعه قبلی فرق میکنه که تو مثلا چه آیدیایی داری، چه پروژه‌ای و چه جوری اپروچ کردی. خب ولی باز تیم با تیم و آدم با آدم فرق میکنه. مثلا برگردیم راجع به سمینار. ببین توی اون لحظه من پیش خودم اینجوری بودم که اوکی من نشستم تو خونه همش دارم چیزای تکنیکال یاد میگیرم، نمیدونم چه جوری VST بریز رو کامپیوتر، چه جوری آهنگسازی کن، چه جوری این کارو بکن اون کارو بکن. تاش مثلا با خشایار رفیقم و مثلا اینجور چیزا، اینا دارن یه کار خیلی بزرگی انجام میدن. جلوی من رفیق صمیمیم بود اون موقع، فقط خشایار رفیق صمیمیم بود. حالا مهراد مثلا چندین بار دیده بودم ولی خب رفیقم نبود و جلومم این آدم بود. این دو نفر دارن یه کاری میکنن و میگن تو هم بیا تو. من یهو پاشم بگم که پول چقدر؟ یعنی چی؟ این اصلا فرصت طلاییه، تو تازه باید پولم بدی بری. باریکلا. تو یه نکته‌ای داری میگی که من تو بیزنس خیلی راجعش صحبت کردم. حالا آره مردم یه خورده من آدم اینجوری زیاد ندیدم. یعنی طرف اینجوریه که ببین یه فرصت طلب خوب داریم، یه فرصت طلب بد داریم. فرصت طلب خوب کسیه که فرصت رو هر جوری شده میخواد. آخه غلط زیاد داریم تو این کتابایی که میخونیم. مثلا تو دنیای فریلنسینگ داریم که اصلا به کار خودتون تخفیف ندین، تا میتونین شارژ بکنین. نه اصلا ربطی نداره، نمیشه اصلا. ببین جوکر یه حرف باحالی میزنه که اگه تو یه کاری خوبی هیچ وقت فری انجامش نده. اوکی خب اوکی، ولی مهمه که طرفت کیه. مثلا دارم میگم الان یکی از رفیقای نزدیک من پاشه بیاد بگه که آقا من مثلا دارم یه ویدیویی درست میکنم، یه پادکستی درست میکنم، نه یه آهنگی درست میکنم، رفیق صمیمیمه، من مثلا میخوام این کارو بکنم، میشه توش کمکم بکنی؟ خب من مثلا میام یه لحظه سبک سنگین میکنم که این لول قرار به کجا بره، خب این داستان قرار به کجا بره. و وقتی رفیق صمیمیم باشه و هر چیزی دیگه نمیام بگم داش من مثلا 20 میلیون میگیرم که باهات کار کنم. نه رفیقته باشه اوکی، ولی یه موقع هم هستش که خب میبینین نه یه خورده اوضاع فرق میکنه. باز با اینکه رفیقمه میدونم قراره این پروژه رو مثلا یه کاری باهاش بکنه که از توش پول داره، حالا یا قبلش باش میبندم یا حالا هر جور دیگه. یکی دیگه هم هستش که خب میگه نه دیگه من مثلا این کارو بلدم، من پول میگیرم فلان میکنم. نمیشه که. مثلا فیور تو فیور همیشه بهترین حالت بیزینسه به نظر من. که من مثلا میام با تو یه کاری میکنم، مثلا تو یه کاریو داری انجام میدی که من دوست دارم بعداً به اون برسم و تو الان من یه کاری میخوای، من میگم اوکی من این کارو انجام میدم ولی در ازاش مثلا باید تو فلان چیزم تو به من کمک کنی. همونجا فیور تو فیور میزنم، تمام میشه میره و کارم انجام میشه و دو طرف هم دارن حال میکنن با. خب چرا این کار نکنم؟ بذار یه سوالی که همون اول بعد ازت میپرسیدم دارم الان ازت میپرسم و الان بپرسم. شاهین کیه که اصلا داره میگه من این کارو میکنم، من اون کارو دارم میکنم، برای این کارو میکنم؟ شاهین همه کار میکنه. هنی چی بعد؟ ببین دیگه وقتی دوتا ای باشه اونی که هن میخونه یه خورده فرق میکنه که چندین بار مثلا جای مختلف بوده. خب بعد مثلا یا میگن آره اسمش هم اگه اشتباه بگی قاطی میکنه، سرخ میشه، فلان میشه، اینجوری میشه. من کامنت ها رو دیدم،
نه کجا دیدم ولی اینو دیدم. خب آره چون تو سواد نداری ولی تو اینستاگرامی، میدونی وقتی سواد نداری و تو نه فکر کنم به خاطر اینه، دلیلی که من دارم نگاه میکنم چرا من دارم میگم تو که میدونی هین داره خونده میشه، بخاطر اینکه هین خیلی ویرده. از ویرد بودنش خوشم اومد. همین خب معنی داره، یعنی بک استوری داره. چجوری انتخابش کردی؟ شاهین هین پارت 1 حذف میشه. اوکی. همین راحتی. بعد دبل ایش هم کردی. آره گفتم مثلا HIN یه جوریه، HEEN یا میتونست HEAN باشه. آقا وقتی اینو میدونی تلفظت هم برعکس میشه، هین. شاهین هینه. هر جوری هر کی دیگه دوست داره دیگه، حالا فرق نمیکنه. من اولش خب مثلا میگم با همون دیجینگ شروع کردم، بعد شد آهنگسازی، بعد اون فون کالش شدش که من مسیرم سمت تکنیکال یهو باز شد. خیلی‌ها که دیجی نمیرن به سمت آهنگسازی و من انقدر رفیق دیجی دارم که اصلا علاقه به تکنیکالیتیش ندارن. آخه من همیشه بیشتر میخوام پلی کردن موزیک رو دوست دارن و انتخاب موزیک تا اینکه بگی تکنیکالیتی آهنگو دوست دارن. خب همون دیگه، من مثلا اینجوری هم که هرچی میره جلوتر بیشتره رو میخوام، دست خودم نیست، اون بیشتره رو میخوام. یعنی الان مثلا چجوریت بگم شاید باحال نباشه، من گرسنم همینجوری، یعنی اون بیشتره باید باشه، نباشه نمیشه. یعنی هرچی میره جلوتر این انجام شد بزرگتر، باز بزرگتر. مثلا دیجینگو یاد گرفتم، مستر شدم توش، کامل همه چیشو در آوردم، گفتم حالا میخوام آهنگ خودم رو پلی کنم. بعد رفتم تو آهنگسازی، گفتم حالا ساوند خودم رو میخوام بذارم، هر چیز دیگه هی اونو بردم جلوتر. بعد دیگه بعد سمینار توی داستان تکنیکال که خیلی بیشتر داشتم میچرخیدم، خب مثلا گفتم حالا مارکتینگ خودم رو میخوام انجام بدم، استایل خودم و استایل مهراد با هم مثلا کلش کنه، یه چیز جدیدی درآد، اونجوری مارکتینگ کنیم. حالا ساوند خودمون، حالا باز جلوتر کار خودمون، هی بزرگتر، آلبوم خودمون، مستند خودمون، ویدیو خودمون، پادکست خودمون، همش گفتیم هی بیشتر، هی بره جلوتر، بیشتر شه. و این تو مسیر شکل گرفت چون کسی نبود. من مثلا بهش زنگ می‌زدم، اصلا پادکستی که همین هیدن تاکی که شروع شدش، خب از اولش من و مهراد بودیم، هنوزم من و مهرادیم، فقط چند نفر دیگه هم بهمون اضافه شدن و تیم شدیم الان دیگه. ولی خب با هم شروع کردیم، گفتیم آقا انجام بدیم. اوکی، چی می‌خوایم؟ چند تا آیفون می‌خوایم، 2 تا مایک می‌خوایم، ردیف بگیریم. من ویدیو ادیتینگ بلد نبودم، آدیو ادیتینگ بلد بودم، اصلا نمی‌دونستم این کار دل یا نه. من الان می‌خوام ببین، من این سوالی که دارم می‌پرسن 2 تا دلیل داره. یکی این که میخوام ببینم برای کسی که میخواد یه کاری رو شروع بکنه چجوری این شکل میگیره، یعنی این روابط ددیکیشن. خب بعد برای توجیه اقتصادی هم داری یا نه؟ فعلا اصلا مهم نیست. میدونی که در آینده خواهد داشت یا داری از برای قصدیش کار دیگه داری میکنی؟ من میدونی دلیلی که بهتم گفتم، مثلا من نمیدونم چند نفر مثل من تو رو پیدا میکنن، آدمایی که بیهایند سینن، ولی مثلا من از اینام که اونام که فیلم تموم میشه اسما میره بالا، میرم دونه دونه اسمای آدما رو گوگل میکنم. میدونی این دیروز ببین کیو داشتم نگاه میکردم، دیروز ساوند دیزاینر آهنگ سونیک تو سگا مگا درایو. یارو ژاپنیه، می‌خواستم الان چیکار داره میکنه یارو. داشتم اصلا تو اسپاتیفای زده بودم تمام سانتراک‌های سگا، بعد اون موقع اصلا با میدی بود، یعنی صدا دین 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 اینجوری. بعد رفت و بعد اینجوری دیدم که این کیه این؟ چیچی ناکاماتو مثلا رفت. آره اینا کیه نه کجا؟ آره من این خیلی برام جذابه. بعد خیلی دوست دارم پروسسشون رو ببینم الان چیکار داره میکنه، کجاست، به کجا رسیدن، و این خیلی برام من جذابه. واسه همین دارم ازت میپرسم که چجوری اینا شیپ میگیره، چجوری این روابط شیپ میگیره، چجوری it gets to where you are now. میدونی یعنی مثلا فازم اینطوریه که نمیخوام دنبال این نیستم سیکرتاتو درارم، دنبال اینم که ببینم چون apparently یه پترنیو دارین انجام میدین که هی دارین کار میدید بیرون. میخوام ببینم چرا بعضیا قفلن نمیتونن اتفاق براشون بیفته، برای بعضیا میفته. خیلی گریدی ان. اول از همه قشنگ طرف گریدیه، یعنی یه کار انجام میده، دفعه دوم میشه یهو باز دوباره اینجوریه که خب نه دیگه دفعه اول انجام شد، دفعه دوم میخواد پول مول چی، اصلا چی به سود منه، چی به سود من نیست. بابا جایگاه خودتو ببین تو داستان، یه خورده پیشرفت کن، یه جایگاهی برای خودت پیدا کن، بعد بیا راجع به این چیزا حرف بزن. بعدیش ددیکیشنه، کسی ددیکیشن نداره. بعدیش دیسیپلینه، باز اونم کسی نداره. ببین من با برادرم تو یه خونه، تو یه خانواده، تو یه چارچوب، حالا اوکی مدرسه‌مون فرق می‌کنه، خب اختلاف سنیمون 5 سال هم من بزرگتر، اون اصلا تو یه مسیر دیگه‌ای داره کارشو انجام میده و میبره جلو، من تو یه مسیر دیگه‌ای دارم کارمو انجام میدم میبرم جلو، با اینکه باز توی یه چارچوب بودیم. یعنی همش برمیگرده به اون دیسیپلین و ددیکیشنی که خودت داری.
من مثل خودم و همین تیمی که دارم باش کار میکنم کسی رو ندیدم مثلا یهو بیاد بگه که آقا خیلی من شانس آوردی 12 سال. منم الان مثلا ببین آره شانس هستش، ولی خب همین شانس هم که اومد از جلوی من رد شد یهو گرفتمش. هر کسی دیگه هم میتونست این شانس رو داشته باشه. من تو مسیری که مثلا با این تیم آشنا شدم خیلی دیگه موازی با من اومدن تو داستان، ولی اونا شانس رو نگرفتن. خب من گرفتمش، اونا نگرفتن. یا مثلا اون ددیکیشن و دیسیپلینی که من دارم و کسی دیگه ای نداره. من مثلا همین امروز مثلا راجع به یه چیز کاملا سطحی بخوام باهات صحبت کنم، من خودم رو فورس میکنم که هفته‌ای 3 روز باید تو خونه ورزش کنم. چرا نمیری باشگاه؟ چرا برام پول بدم اونجا 2 تا دمبل میخری کف اتاقت ورزش میکنی؟ مشکل مالیه؟ نه. مشکل وقته؟ نه. همونجا میتونی کارو انجام بدی، چرا داری سختش میکنی؟ و امروز یکی از اون روزایی بودش که من اصلاً نمیخواستم ورزش کنم. یعنی اگه تو طول سال بخوای در نظر بگیری من شاید دارم 150 بار 200 بار ورزش میکنم، شاید 20 بارشو خوشحالم ایول دارم ورزش میکنم. اون دیسیپلین است. خب اگه انجام ندی اپریانست میریزه، بعد اون اپریانست که میریزه حالت خوب نیست، درست فکر نمی کنی، اون بلاد پرشره درست نمیچرخه تو بدنت، حالت بده، درست نیستش. بعد خب تو طول هفتم دوست داری بعضی موقع یه برگری بخوری، شاید مثلا دوست داری یه چیز دیگه بخوری، ها هر چی. خب اینا داره تو رو خراب میکنه و تو درست یه چیزی بزنی اصلا حالا هر چی. اینا همش از خب تو وقتی که این کارا رو انجام نمیدی، به خودت نمیرسی، برای خودت ارزش قائل نیستی. خب به خاطر اینکه یه چیزی یاد گرفتی که 90% قضیه شواب کردن فقط. میدونی یعنی تو اگه فقط شواب بکنی 90% راهو رفتی. و ما راجع به این موضوع تو این پادکست هم خیلی حرف زدیم. آره اون شواب واقعا خیلی مهمه، ولی جدا از اون شواب اینه که تو یه کاری هم انجام بدی. یعنی باز من مثلا تو همین مسیری که بودم که با این تیم هم بودم، یه سری دیگه هم بودن باز شواب هم کردن ولی باز کارو انجام نمیدادن. حالا یه سوال فلسفی میخوام ازت بپرسم چون این سوال برای من خیلی بوده. من فکر میکنم از تو بپرسن، خودم هم حالا اینکلود میکنم تو این بازی، بگن آقا مثلا حالا نمیخوام بگم موفقیم، ولی بگن راز موفقیت چی بوده، شروع میکنیم دیسیپلین و مشتی و حواسمون بوده و اینا خودیم و اینا. ولی راجع به سوال بعدی که میرم بپرسم که چرا ولی ما این کارو کردیم، ما قفلی میزنیم. خب این ددیکیشنی که داری استفاده میکنی کلمش قفلیه و این قفلیه یه جورایی نه تنها زورمون که نکردن که باید زورمون میکردن داداش بیای 2 تا ناهارم بخور. میدونی؟ و من این بحث برام خیلی فلسفی شد توی بازه زمانی که خیلی مثلا همش اینجوری بودن که آقا مثلا خب می‌خواستم کمک کنم به این و اون و اینا، ولی داشتم میگفتم به یارو که آقا این کارو باید بکنیم، اون کارو باید بکنیم، اینجوری باید بکنیم. بعد یارو که نمیکنه من اینجوریام که حالا مثلا من خودم خیلی مثلا خودم رو پوش نکردم بگم آقا مثلا بعدن میفهمی این ریزا دستت میاد که فقط باید شواب بکنی، ولی قبلش این بود که آقا یکی باید تو رو پشت کامپیوتر میکشید بیرون. اصلا چه جوری برای بعضیا اینجوری قفلیان، برای بعضیا اینجوری نیستن و من احساس کنم یه جوری آنفیر میشه اون وقت بازی. یعنی من احساس کنم من یه آنفیر ادوانتج دارم، تو یه آنفیر ادوانتجی داری. نه اینکه تو خیلی بچه بالی و اسمارتی داری خودتو پوش میکنی این کارو بکنی که اینا رو بعداً فهمیدی. بعداً فهمیدی که حالا چون بعضی مدت دیگه برد میشی دیگه، بعد دیگه فهم میدونی که حالا باید پوش کنی خودتو. ولی اولش که همین استارت شد همچنان شاهین بچه با ریشه‌ای که فهمیده باید این کارو کنه نبوده. اگزکتلی لاکی بودی، اینطوری بودی. نمیتونم بگم فقط لاکی بودم. آره لاکی بودم که توی یه سری سیچویشن ها قرار گرفتم، همه اینا بودش. ولی برگردیم به همون موضوع، میگم من مثلا تو اون تایم که وقتی میدیدم همه دارن پارتی میکنن، همه دارن اشغال میکنن، عکسا میاد 30 نفر همو تگ کردن، قربون صدقه هم میرن، این اونو فالو میکنه، یه چیزی کثافتی جلو خودتو گرفتی و حال نمیداد. نه من دعوت نمیشدم. اصلا برنامه چیز دیگه بود، من دعوت نمیشدم. یعنی راه دیگه ای نداشتم. یا باید میشستم کنج خونه گیممو بازی میکردم و تو از اون ور شانس آوردی. آره، یا باید میرفتم دنبال چیزی که دوست دارم. بعد اتفاقی شد که من یهو پیش خودم گفتم که این داره حال بهتری بهم میده تا اون گیمینگه، استرس میکنه، این باحال‌تره. اینو میفهمیدم برای خودم. یا ولی مثلا همون موقع که من داشتم این کارو میکردم یهو 30 نفر بودن که توی فیسبوک داشتم همون رده سنی خودم، 20 تا پسر 20 تا دختر همدیگه رو خواهر برادر همدیگه اونجا میزدن، فامیلی مثلا. نمیدونم یادت این چیزا یا نه. این یه چیز تو مخم بودش که دوست داشتم یه جا بگم، شاید هم خیلی بی ربطه، ولی همین موضوع بودش که اون تایم توی فیسبوک مثلا اونایی که خیلی تو برنامه بودن و اشغال بودن
مثلا یه پسر و یه دختره، اینا همدیگه رو مثلا سیستر برادر اد میکردن توی فامیلی همدیگه، نمیدونم این کازینه اون یکی، دو تا زاخار مثلا کازینه همدیگه با هیچ ربطی به هم نداره. من مثلا می‌خواستم بگن که ما تیمی، ما خفنی، ما مثلا خیلی این داشتم آره ما برنامه‌مون با هم و سیستم این بود. بعد من اینو میدیدم دست خودم نبود، من بدتر میشدم که میگفتم که اوکی هرچی داره میگذره بیشتر میفهمم که من مال اون سیستم نیستم. الانم برنامه همینه، الانم یهو مثلا شاید هر هفته دارم یه جایی دعوت میشم و نمیرم، اون سیستم مال من اصلا نیست. حالم نمیده. یعنی من یکی از واسه همین میگم یه مقداری لاکی بودن رو واسه میگم، چون منم میرم استرس میگیرتم اینجوری که ای بابا تو اینجا چی کار میکنی. همون ببین تو مثلا باید جایی باشی که دوست داری، با آدمایی باشی که دوست داری. خب اگه اون داستان نیستش پس برو رو چیزی کار کن که حال خودت بهتر بشه. خیلی خودخواهیه. خب من آقا همین جوریم. من مثلا اگه یه جایی دعوت میشم که میدونم حالم قراره اونجا خوب نباشه نمیرم. اگه قراره سر کاری برم که تهش اون نتیجه‌ای که قراره اون کارو بگیره حالم قراره خوب نباشه، فرقی به حالم نمیکنه، انجام نمیدم. ترجیح هم اینه که بشینم توی غار خودم تو تاریکی اتاق. من اتاقم سیاه و با تنهایی هم حال میکنی آخه آدم، یعنی با خودت حال میکنی. من اصلا خودمو اینجوری شناختم. من خودمو اینجوری فهمیدم که آقا من با چی حال میکنم، با چی حال نمیکنم، با چه جور آدمایی حال میکنم، با چه کاری حال میکنم نمیکنم. و همش هم میگم از همون تایمه اومدش که آقا من مثلا همون تایم 18 سالگیم بعد کنکورم اینجوری بودم که من بد دارم با موزیک حال میکنم. بقیه اون موقع اینجوری بودن که خب حالا گواهینامه گرفتیم بریم 20 نفر رو سوار کنیم بچرخیم اشغال کنیم بریم این آب میوه بریم این سینما بریم اینجا اونجا. من گفتم نه، من دوست دارم اینجا بشینم تو این اتاقم که مثلا یه اتاق 10 متریه فکر کنم، تو این اتاق 10 متری من دوست دارم کیکا رو بچینم بغل هم، یه ملودی روش بزنم بگم به به چی درست کردم، با خودم حال کنم. خیلی شاید حالت مثلا این باشه که میگم خود ستایی و هر چیز دیگه، من ترجیح میدادم حال خودم خوب باشه ولی به کسی هم هیچ ضرری نزدم. این داستان مثلا مال منم شده. مثلا منم تو کامنت های پادکست خودم اینجوریام که داداش این خیلی دیگه منم میکنه ها. و نکتهش اتفاقا اینجوری که منم اتفاقا فکر نکنم من به قول هم خود ستاییه باشه. من خودم به عنوان سوم شخص دارم نگاه میکنم. من با این سهیل علویه که دستشه این کارا رو کردم خیلی حال داد. من نمیکنم. من خودم یه وسیله دست خودمم. من دارم با خودم حال میکنم. با تو چی کار دارم؟ مثلا سیستم الان مشکلت چیه که من نشستم تو اتاق خودم دارم با خودم حال میکنم، تو چرا بدت میاد؟ تو چرا ناراحتی؟ چون اون نمیتونه با خودش حال کنه، داره حسودی میکنه. همون دیگه نکنم میخوای بیام با تو حال کنم. نمیتونم بیام با تو حال کنم چون اصلا به هم نمیخوریم ما. این سیستمش خیلی فرق میکنه. این از اونجا شروع شدش که رفتش جلوتر. گفتم خب این چیزاییه که قشنگ داره بهم حال میده، من با این سیستم میرم جلو. و خب هرچی این مسیر رو من رفتم جلو، این یه تونلی بودش یا یه غاری بودش که تهش حتی روشنی هم نداشت برا من و اینجوری بودم که خب تا کی نمیدونم، فعلا داره حال میده، بذار بریم جلو ببینیم چی میشه. که خب رفت جلوتر، همقاری‌های مختلفی پیدا کردم که مثلا اوکی فلانی هم همین کار داره میکنه تو تنهاییش، فلانی هم داره همین کار میکنه، حالا با هم میرفتیم توی غار این کارو انجام میدادیم. و از یه جا به بعد این موضوع شکل گرفت. این موضوع اوکی شدش که دیگه همدیگه رو پیدا کردیم، همقاری‌ها رو پیدا کردیم، اونایی که مثلا سیستمشون مثل همه رو پیدا کردیم. من آدمایی که دور و برمن همه آدمایی ان که یه سری چیزای مشترک بینمون هستش. خیلی سوشالایز نمی کنیم، با اینکه شاید توش خیلی قویم، نمیگیم انتای سوشالیم ولی خیلی هم آدم سوشالی نیستیم. با یه سری آدم خاص، نمیگیم نه پولدار باید باشه حتما، نه فلان، میگم برمیگرده باز به همون داستان. یه سری استراگل اگه داشتی، یه سری کارا کردی، خودتو میشناسی، یه سری منرا رو میفهمی، اوکی. نه اون کارا رو نکردی، این چیزا رو نمیفهمی، وقت همو تلف نکنیم بهتر، ولش کن. حالم نمیده دیگه، واقعا حال نمیده. نه اصلا حال نمیده. نمیدونم چرا برای خیلی ها هنوز سخته که از اون مثلا من الان اومدم ایران، تقریبا تمام رفیقای من هر شب جمعن و من اینجوری هم که دیگه داشت من واقعا حرفی ندارم. اصلا باید چی کار کنیم الان؟ هر شب جمعیم چی کار کنیم بابا؟ بس نیست این برنامه. اصلا هرچی یه سری سیبیل میخواین جمع شین فیفا بزنین، هرچی اصلا چه میدونم میخواین جمع شین، اگه دارین یه کاری هر شب انجام میدین اوکی، یعنی دارین یه چیزی رو میبرین جلو، دارین حالم میکنین، اصلا پولم توش نیست، اوکی این باحال. ولی اگه جمع میشین، حالا اصلا میتونم بگم جمع سیبیل هم نیستین، اصلا قاطیه داستان. چیکار کنیم؟ بس دیگه بابا، حال نمیده که این موضوع. ولی حالا میخوام کنار این برم تو یه شاخه دیگه. یه سری آدم دیگه هستن که زبلن.
این زبلا کیان؟ زبل خوب یا زبل بد؟ چون دیدی کلمه زبل الان یه کسی کار تخمی هم میکنه بهش میگن زبل. من کلا زبلو چیز منفی میبینم. خب پس آخه زبل قراره بار رنگو میگم اوکی، زبلو میگم نه. آخه ولی جفتش قرار بوده که بار مثبت داشته باشه. شاید نمیدونم، ولی اینی که زبله یا جایزه بگیره اون یه خورده فرق میکنه. یه سریا هستن که مثلا قالتاقه اصلا دیگه خودت گفتی دیگه، مثلا یه سریا پا میشن یه کارهای انجام میدن، خب اون خودشونو شناختن، خب همه چی رو فهمیدن، یعنی طرف میدونه که با چی حال میکنه، با چی میتونه گرو کنه، با چی میتونه زندگیشو بچرخونه، همه چی رو فهمیده، میخواد شورتکات بزنه که زودتر برسه. میاد شورتکات رو میزنه زودتر میرسه، ولی بعدش چی کار میکنه؟ میاد انکار میکنه که من اون کارا رو نکردم. من الان رسیدم اینجا، شاید من الان انقدر ویو دارم، شاید من الان انقدر معروفم، ولی اصلا تو اثری نمیبینی از کارهای قبلیش که چی شد که رسید به اینجا. آیا حاشیه درست کرد رسید به اینجا؟ من دارم راجع به مارکتمون صحبت میکنم که تو مارکتمون پره از اینا، خب قشنگ هستن. ولی این بازیتون مگه این نیست؟ یعنی نصف این دیسا مگه رفاقتی نیست مثلا؟ یا نه واقعا دارم دیس میکنم؟ من چیزایی که دارم اطراف خودم میبینم به هیچ وجه از پشت بسته نشده. یعنی اینی که داری میگی اتفاقا بعده، به خاطر اینکه من اینجوریام که دمشون میگم چقدر اینا اسمارتن که دارن بازی رو میچرخونن. ببین ولی اپرنت نات یه سری تایما بودش، یه سری اتفاقا میافتاد، یه سری لایوا بودش خشایار رو میذاشش مثلا، خب اینا اصلا معلوم بودش که خنده است. اکچولی من هنوزم نمیدونم، شاید هم واقعیه، ولی خب من احساس میکردم اوکی اینا مثلا با هم رفیقن و حالا دارن مثلا میان لایو میشن رپ بتل میکنن. اصلا کی این کارو تو جهان کرده؟ باز میگم این آدم انقدر خفن، انقدر کار عجیب غریب کرده، ریکگنیشنی که باید بگیره رو نمیگیره، ولی باز مثلا اونی که تهش پا میشه میاد اون موزیکی که تو باش خاطره داری و مثلا لخ میاد جلوی دوربین میخونه، یه بوس و چشمک و اینجور چیزا میزنه، تو دلت قنج میره براش که ایول مثلا وای اینو بذار بفرستم واسه فلان. تو اینو اپریشییت میکنی، ولی اون کسی که اومده انقدر کار خفن کرده رو اپریشییت نمیکنی. من نمیفهمم اینو. ارزش مردم هم هستش دیگه. مثلا الان همه ترک عروس رو شنیدن، ولی آیا مثلا دارم مثال میزنم، چه میدونم اون مقداری که همه عروس رو شنیدن باهاش حال کردن، مثلا یکی از ترک های بزرگ رو بخوایم بگیم، حالا مثلا بیتاب هم نخوایم بگیم، مثلا تا ته و تحت تاثیر قرار گرفتن یا شنیدن، اصلا نه تا ته راجع به چیه؟ یکی که خورده زمین داره پا میشه و میخواد که اون قهرمانه بشه و هر چیز دیگه توی آلبوم بزرگ، ولی همه عروس رو شنیدن. چرا حاشیه داره؟ دوست داریم بریم ببینیم کی به کی پریده، کی به کی. آخه این همیشه، یعنی میدونی که همیشه همینجوری خواهد بود، مگر اینکه انقدر ارزشا رو وقتش نیست عوض کنیم. بکنین دیگه بابا، این چه داستانیه؟ میتونیم بکنیم، ولی اگه بخوای پرکتیکال باشی چجوری اتفاق میفته؟ میدونی من مثال چی میزنم برات؟ مثل بازی مایکروسافت و اپل. یعنی اگر میخوای ارزش رو عوض کنی باید عین اپل کانسیستنت باشی، یه دوره هیچکی نفهمتت، گرون باشی، تحویلت نگیرن، نخرنت. میدونی تا بعد یه سری ارلی اداپتور پیدا کنی، فقط بچهای کریتیو و دیزاینر برن سمتت، وایسی تا یه اپل بزنی بعد جلو بازی رو بگیری. یعنی فکر نمی‌کنم با شفاهم، چون دلیل داره که کار میکنه دیگه، یعنی یه دلیلی داره که تو زرده کار میکنه، حاشیه کار میکنه. تو به خودت که باور داشته باشی همیشه ردیف میشه. مثلا شاید این پادکست حتی، یعنی من میتونم یه پادکست یاوه‌گویی بذارم که فقط داریم چرت و پرت میگیم و اینا و مارکت خیلی گنده تری بگیرم. ببین پادکست الان خیلی زیاد شده یهو. نمیگم ما مثلا اولین پادکست ایرانی و فارسی زبان بودیم، ما شاید بودیم. حتی تو دنیا این اتفاق داره الان میفته ها. خب آره میدونم، آره تو دنیا فقط لزوما ایران نیست. من خب دارم مارکت دورمو میبینم، مارکت اونورم دارم میبینم، ولی دیگه میرم اون بالایی‌ها رو رصد میکنم دیگه، که مثلا اونا تو چه لولی ان، اونا دارن چیکار میکنن، اون پایینی‌ها که هم لول مانی اما پایین‌ترن دیگه من با اون چیکار دارم، با اینکه تو یه مارکت دیگه است. پادکست هم خیلی زیاد شده و خب خدا رو شکر که واقعا اتفاق افتاد، چون مردم خیلی دارن با شور و با فرهنگ میشن. من الان نمیخوام توهین کنم که یهو بگین اینکه فقط خودش رو تحویل میگیره، این مثلا به خودش میگه که من با شور بقیه بدن، نه منظورم این نیست، ولی خب یه سری چیزا فرق کرده دیگه. قبلا که اینجوری نبودش که داستان، یه سری سلیقه موزیکا فرق کرده، یه سری کوالیتی‌های اومده بالاتر. اصلا پاشی بشینید رو پای یه دیسکاشن، پای یه بحث. ببین من خودم آدمی نیستم که بحث بکنم، من چندین نفر دور و برم هستن عاشق بحث یعنی دیبیت ها. مثلا من تو الان دیبیت نمی‌کنیم، من تو الان حرف میزنیم. من همین کارو نمی‌کنم. اوکی دم دیگه پس ما وقت گذاشتی داره. نه الان اصلا فاز منت نبود، نه اصلا اینجوری نبودش.
اتفاقا مثلا میگم من دایرکتی که تو بهم داده بودی رو فکر کنم 1-2 ماه دیر دیدم، ولی دیدم یهو گفتم خب اوکی بذار من ببینم چه خبر. رفتم دیدم که حالا مثلا دارم میگم هر کسی دیگه جای من بود شاید میومد میگفت گستاش کیا رو آورده بذار ببینم فلان. من میگفتم نه بذار من ببینم این خود طرف کیه، اصلا من با بقیه‌اش کاری ندارم. چون من یه پادکست دیگه هم بودش که باهاش صحبت میکردم، یه پادکست 7 خان بود، مثلا اولین اپیزودشون رو می‌خواستم با من بگم. خب مثلا فالوور نداشتم، ویور نداشتم، من مثلا اینجوری هر کسی دیگه جای من بود احتمال 90% میدادم که میگفت نه. من اینجوری بودم که یکی میخواد حرف بزنه، این ویلش اوکیه، ویلش بد نیست، دنبال داستان نیست، خب باشه بریم حرف بزنیم ببینیم چی هستن داستان. و خب من مثلا یه خورده دیدم اوکی تو مثلا داری کار بیزینسی انجام میدی، بعد تو ایران بودی، بعد فیل کرده این داستان، فکر کنم درست میگم؟ آره چون مثلا اینجوری بودش که میتونم پرانتز وا کنم ولی آره. خب باز کن پس. خب من ریحون رو داشتم تو ایران، سفارش دادن غذا که رقیب اون موقع مثلا اسنپ فود و اینا بودیم، بعد مرج شدیم با چیلیوری، بعد چیلیوری سر داستان اقتصاد کشور و کرونا و برجام پاره کردن و اینوستر خارجی داشتیم، اینوستر خارجیمون دیگه نیومدن، بعد دیگه فیل شد. ولی آره یعنی آره فیل شده رو شد. چیز مقصر تو نبودی، شرایط بودش که افتاد. من تو دوره مرج رفتم من مرج شد خداحافظی کردم رفتم کانادا. اوکی. آره دیگه که بعد فیلش مثلا کردن. رفتی اونجا آره فیلش کردن. تو نکردی، من اشتباه گفتم. و خب گفتم نه ولی اینو بذار بگم من امام فیلیرم، یعنی من پشتم من کار موفق ندارم، یعنی قرار باشه یکی بگی سوال علی آدم موفقی، من چه که موفقیت رو به من نشان بده. خب اصلا همین سیستم دیگه. الان منم مثلا چه میدونم هر پروژه‌ای که تو لپتاپ باز میکنم جادو نمیکنم که من الان بالغ بر 270 تا پروژه موزیک فقط روی لپتاپمه، چند تا ترک هم اومده بیرون جمعاً مثلا 12 حالا شاید یه ترک هم برات بذارم، نمیدونم ترک ناپخته رو پلی کردن و گذاشتن چه کار او درستیه نه، چون ندیدم تا حالا کسی بکنه. برنامه خودت هر کاری ولی شاید بکنی، اصلا اینجوری فکر نکن که حالا کار درستیه نه، برنامه خودت هر کاری دوست داری کار درستش کار ندارم. ولی یه آهنگی دارم میسازم آخه منم خیلی عاشق ایبلتونم. خب عاشق ایبلتونم به خاطر اینکه یعنی هم جدا از بحث موزیک و اینا هم سافت ور انجینیر، جرمن انجینیرده، میدونی یعنی قشنگ آره و مثلا کلا هم خیلی فاز دیولپراشو دارم، مثلا تو لینکدین و اینا همه دیولپرای و خیلی خوب. ایبلتون خیلی تمام سافت ور دیولپراش میوزیشن هم هستن. آره دیگه. یه دونه ویدیو هست که تنها ویدیوی بیهایند د سینه، فکر کنم میکینگ اف ایبلتون لاو یا همچین چیزی ندیدم که نشون، ولی مثلا میده که پسر سافت دیولپر داره گیتار میزنه، داره این پلاگینا رو داره درست میکنه و قشنگ جرمن انجینیر ده. اصلا همین یه چیز باحالیه. من چند روز پیش با استاد دانشگاه همجوری نشسته بودیم، خیلی با هم رفیقیم، اوت اف نوور هم با هم رفیق شدیم و یعنی اون 4 تا چیز گفت من 4 تا چیز گفتم، یهو سر کلاس با هم حال کردیم. بعد کلاس تموم شد گفت بیا اینجا ببینم و اومدم و منو نمیشناخت. منم حالا مثلا اینجوری بودم که خب همیشه پشت پردم اکثرا دیگه، حالا اوکی یه سری کارا دارم انجام میدم ولی پشت پردم. بعد گفت خب چه خبر، تو اینا رو از کجا میدونی فلان اینجور چیزا؟ گفتم من مثلا این کارو میکنم اینجوری میکنم. گفت با کیا مثلا مگه کار میکنی که این کارا رو انجام میدی؟ گفتم حالا تعریف خود نباشه فلانی. گفت فلان اوکی چه خبر و اینا. بعدن حالا مثلا ما همین چند شب پیش پا شدیم رفتیم بیرون، با هم بعد دانشگاه داشتیم صحبت می‌کردیم دیگه، میگم هنگ اوت میکنم با استادم دیگه، استاد دانشگاه، و یه حرف خیلی باحالی زدش که تهش رسیده بود به اینجا که میگفتش که الان دیگه داستانی نیست تو یه دونه علم یا یه زمینه رو بلد باشی بگی ایول همینو تا تهش میرم جلو. 5 سال دیگه ربات‌ها میان، 10 سال دیگه ربات‌ها میان، اون موقع می‌خوای چیکار کنی؟ نمیتونی کاری بکنی. مثلا چه میدونم الان یه پروژه مثلا شکل گرفتش که گفتیم انجامش میدیم، چندین تا نالج رو باید بذاری بغل هم تا این پروژه انجام بشه و این پروژه تنها پروژه‌ایه که مثلا میتونیم ما توی 10 سال 20 سال آینده که ربات‌ها و همین AI و اینجور چیزا دارن میان تو، ما بتونیم سروایو کنیم. و این نیازمند این بودش که ما هم آهنگسازی بلد باشیم، هم شناخت روانشناسی داشته باشیم از جامعه و اینکه بفهمیم مثلا چه چیزایی روشون چه تأثیری میذاره. حالا خیلی پروژه رو نمیتونم باز کنم. کدینگ میخواست، پروموشن مثلا این داستانو میخواستش که تو بتونی یه سری سروی پر بکنی که یه سری دیتا رو بریزی تو دیتابیس. یعنی این 4 تا اصلا داستانیه که هیچ ربطی به هم نداره. سافر سونار رو یادته؟ اونم مثلا رسمات کد میذاری. سونار آره خیلی اسمش خیلی قدیمیه، خیلی اسمش آشناست. خیلی قدیمیه. آره اونم اون فکر کنم مثلا دیگه
الاخر مثلا ساوند دیزاین و میکینگ میوزیک و اینا بود، ولی قشنگ رسما باید کد میزدی توش. ولی نکته که تو داری میگی همینه، این کلمه مالتی تالنتد بودن من چند بار به کار بردم. الان همین نیازه، ولی حالا مالتی تالنتد بودنم نه، تو باید یه سری چیزا رو بلد بشی. اصلا تو خود همین مارکت اصلا بیایم بگیم که آقا یکی الان 20 سالشه، 18 سالشه، 30 سالشه، هر چند سالشه میخواد بیاد تو این مارکت، تو نمیتونی بگی من فقط خوانندم. تو آهنگسازی بلد باشی، گوشت آشنا باشه که میکس و مسترینگت خوب باشه، خوراکی که از لحاظ موسیقایی به ذهنت و مغزت دادی قبل خوب باشه که بتونی یه سری کارهای جدید انجام بدی. شعرت باید خوب باشه. حالا نمیگم همین چیزا رو تو باید خودت انجام بدی، میتونی هم از این اون بگیری، ولی یه سلیقه باید، یه چیزی هم از تو توی اون داستان باشه دیگه. نمیتونی آهنگ تو از این بگیری، شعر تو از اون بگیری، فلان تو از این بگیری. خب پس تو چی الان؟ تو فقط یه دونه ماشینی که بهت دیتا میدن و تو پس میدی بیرون. خب این که نشد. یه نگرانی وجود داره تو اینداستریتون. یه مقاله من داشتم چند وقت پیش میخوندم مال سم آلتمن که الان یکی از کسایی که تو اوپن ای آی که دارن روی همین آرتفیشال اینتلیجنس کار میکنن. بعد اینا یه الگوریتم درست کردن جی پی تی 3 که همین کار عجیب غریبایی که الان شاید میشنوی کار اوناست تقریبا. بعد همیشه بحث ای آی و اینا اولا خیلی 10 سال دیگه نیست، همین الان هم داره اتفاق میفته. نه آره من میگم 10 سال دیگه تیک اوور. همین میخوام بگم. ما همیشه فکر میکردیم که کار ای آی اینه که یه سری کارهای اتوماتد و کد و کارهای مثلا اینجوری به میبره و خیلی اتفاقا نگران کریتیویتی نبودیم. یعنی اینجوری بودیم که وای میسیم احتمالا آخرین لیری که AI بخواد واردش بشه لیر کارهایی که انسان میتونه بکنه، مثل شعر، مثل کانسپت بودن، مثل آهنگ، مثل کارهای کریتیو. اینو ریزرو میکنیم برای انسان. خیالمون یکم از این بابت راحت بود که اینه. الان جی پی 3 اتفاقی که افتاده یه دونه درست کردن دالی که حالا همین داستان NFT اینا هم که میبینی، ببین برات عکس جنریت بهش مثلا میگه آقا چه میدونم میکروفون، کلاکپ، هدفون، برات عکس جنریت میکنه. دیدم آره یه چیز عجیب غریبی، چیز من پیگیرش هستم. آره دیدم که اصلا تو آرتیکل سم آلتمن این بود که این نموداری که ما فکر می‌کردیم اول AI این کارا رو میکنه بعد میرسه به اونجا، برعکس شد. الان اتفاقا AI داره کارهای کریتیو و راحت‌تر و زودتر داره میکنه تا اون کارهای یدی و اینا رو. میخوای برسی به اینکه AI داره موزیک درست میکنه؟ دارم میگم یه جورایی دارن کردن و چیزای مشی هم داره درست میکنه. آره منم در جریان این موضوع هستم، ولی یه چیزی هستش توی این موضوع. اگه تا قبل از اینکه این داستان کامل وارد بشه تو تونستی توی موزیک سیگنچر خودتو بذاری تو داستان، خب، و مثلا اینجوریه که آقا الان یکی مثلا دارم میگم میره موزیک منو گوش میده، یه سری المانا تو تمامی ترک های من هستش که تو با اینا گوشت آشنا باشه، فلان چیزو بشنوی میگی اینو شاین ساخت، فلان چیز مثلا باشه، جز مثلا دارم میگم یکی مثلا مهراد، جز این که صداش باشه، موزیکی که پلی میشه یه سری چیزاش هستش که میگم اینو مهراد ساخته. مردم اینو میخوان، خب مردم اون داستانه رو میخوان که داشته باشن. بعضی موقع هم تو میای ساوند جدید براشون مثلا اینترودوس میکنی، مثل زوزنقه و حالا هر چیزی. وقتی که تو اومدی اون بذره رو کاشتی که طرف اینجوریه که اوکی اگه این چیزا هستش، این کار فلانیه، بعدن هم میخواد اینو بشنوه، گیرم من 5 سال دیگه بمیرم، 10 سال دیگه بمیرم، من چجوری میتونم ایمورتال باشم تو موزیک؟ ای آی بیاد دیتاهای منو لرن بکنه و سیگنچرهای منو بذاره تو اون داستان. و اون سینگولاریتی نمیدونم فیلمش دیدی یا نه، راجع به همین موضوع. پدر یارو مرده، پدرش موزیشن بوده، اینجوری که من میخوام پدرمو با تمام فوت پرینت هایی که ازش مونده، تمام نوتایی که نوشته، تمام آهنگایی که نوشته، تمام نوتای دوره میخوام زندهش کنم. خب همینه دیگه، داستان هم همینه که اگه من 5 سال دیگه 10 سال دیگه بمیرم، اگه اون ماشین ای آی میخواد بیاد موزیک درست بکنه، میتونه بیاد موزیک منو درست بکنه بده به خورده مردم هم چون قبلا با یه سری موزیکای من مثلا خاطره داشتن، میگن که اوکی ما اینو الان قبول میکنیم و میریم گوش امثال تو مهراد من که از خودمون فیزیو فوت پرینت و اینا زیاد گذاشتیم، مدلای خیلی خوبی هستیم برای ای آی ریکریشن. واسه همین این خیلی خوبه و من از موقعی که این داستانو فهمیدم یه جوری دارم کار میکنم که مثلا هر جوری از این توییچ هم این آهنگا این طرز تفکر، نه اصلا فقط تو همون داستان موزیک میگم، موزیک میتونه منو ایمورتال کنه، همیشه نگه داره. من شاید چون بیا الان بیافتم پایین بمیرم مثلا مهم نیستش، خب، ولی این چیزی که از خودم دارم به جا میذارم چیزیه که مردمم شاید بعداً بخوان، شاید 100 نفرم بخوان، اصلا میگیم 1000 نفرم نه، همون 100 نفرم بخوان و این ای آی بتونه اونو جنریت بکنه، برای اون 100 نفر کافیه. ولی ای آی نمیتونه یعنی من حداقل به این باورم ای آی نمیتونه بیاد
ساوند خودشو بده که این موزیک AI و مردم اینو قبول کنن. مردم اینو هنوز نمیتونن قبول کنن. این هست، ولی این تنها راهشه که میتونه این اتفاق بیفته. این مایکل جکسون آلبومش داره میاد، بیشتر سمپلاشو دارن دوباره میرسازن. یا ببین هر آرتیستی که میره توی استودیو بالاخره استودیو سشن داره، یه سری چیزا ازش رکورد شده اومده بیرون، خب یا یه سری چیزا ازش رکورد شده یه جای استور شده، خب اینا رو بعدا مثلا یکی بیاد صدای مایکل جکسون شاید کسی نتونه کارش بکنه، خب ولی دیگه آهنگاشو هنوزم میتونن بقیه بسازن. الان که با این دیپ فیک و دیپ فیس و از این چیزا دیگه همه کاری دارن میکنن. اصلا من یکی از دوستام که یه بار یه دونه ایده به من دادش که خیلی ازش ترسیدم. یکی باز از دوستای خیلی صمیمیمه که با هم مثلا کار موزیک میکنیم و اینا، پاشا به اسم بلاش، این اصلا فیلدش عوض شد از موزیک و رفتش سراغ ماشین لرنینگ و AI و مثلا دیپ لرنینگ و اینا. بعد یه بار ما همینجوری یه ویدیو کال با هم داشتیم مثلا 2 ساعت 3 ساعت و اینا. ایو به من گفتش که شاید میای یه کار باحالی بکنیم. گفتم چی؟ گفت همین وبکم تو رو بذار من رکورد بکنم بدم به این ماشین، بعدن دیگه اصلا تو نیاز نیستش تو این ویدیو کال. من گفتم داری چی کار میکنی؟ چی میخوای اصلا؟ یعنی چی؟ و اصلا یه لحظه هست تکنولوژیش. خب میدونم هستش، این خیلی بده. بعد یه بارم یه اتفاق خیلی عجیبی برام افتاده بود. من یه مدت خیلی زیادی بودش که منتظر این بودم که اسم فلانی بیاد رو موبایلم که مثلا یه تکسی بده، یه زنگی بزنه و هر چیز دیگه. یه اتفاق کاملا عجیبیه. من 2 بار تو زندگیم یه اتفاق عجیبی روی موبایلم دیدم. و یه بار اینجوری بودش که من داشتم با موبایلم ور میرفتم، یه هم بالای نوتیفیکیشن اومد اسم اون فلانی خورده بود، از لحاظ کاریه ها، دختر نبود، 2 دقیقه آروم بگیر، نه که مثلا اسم یارو اومد، یه تکسی هم داده بود. تا اومدم بخونم تکسی رفتش، به هر چی گشتم پیداش نکردم. و یه لحظه اصلا اینجوری بودم شت، این کامپیوتر داره منو گول میزنه، این موبایل داره منو گول میزنه، داره تریکم میکنه رسما. و این اولین جایی بودش که خورده به خودم گفتم چی داره میشه. و خب یه خورده این چیزا ترسناکه دیگه، یه چیزی رو داره بهت نشون میده که اصلا واقعی نیستش، اصلا اون یارو به تکست نداده، اصلا اون یارو شاید مرده، اصلا هر چیز دیگه ای. ولی یهو اسمش اومده که آقا این الان به تو این تکست رو داده، ولی خب بعدش نبود. یعنی پا شدم و حتی رفتم تو چت دیدم دیلیتد مسیج هم نیستش. اصلا وجود نداره. اصلا تکنولوژی اونقدر نمیخواد پیشرفت کنه. سوشال انجینیر کردن آدم‌ها خیلی کار راحتیه. ایزی. اصلا این چیزاش هستش دیگه، خیلی داره عجیبش میکنه این داستان. بحث سنگینی بود. بابا ما خودمون من نمیدونم بحثش اصلا یهو بک‌گراند من رو بگم من چجوری وارد این باشم. اولا که ما اصلا کارمون با پسورد دزدیدن شروع شد، یعنی فیشینگ میکردیم و اینا. اون موقع یاد باشه لاین وایر و کذا و نمیدونم این چیزا و مورفیس بود دیگه، ایدز کامپیوتر بود دیگه. باز میکردی تموم. آره خب بعد ما مثلا اون موقع یاهو مسنجر بود. من دیدم تو اون موقع بودی. من بودم. خیلی حال میداد. اصلا باحال‌ترین اصلا خیلی باحال بود. اصلا خوبی یاهو مسنجر اینا میدید چی بود؟ اینجوری که تو وقتی آنلاین میشدی انگار یه سری تو یه اتاق، یعنی همه پشت کامپیوتر آنلاین. آره. الان دیگه no one is online. الان همه آنلاین هستن. آره. و تو میدونی تکست رو میدلیور شو میبینی طرف رو از رو نوتیفیکیشن دیده. قدیم شب میومدی 11 میدی. آره. اگر آنلاین بود یعنی بیرونه. اگه تو هست پشت میز نشسته، پشت دسکتاپ نشسته، این چیزا اوکی بود. خیلی حال میداد. بعد ما مثلا یاهو آفلاین مسیج اینا داشت، بعد ما یه لینکی میفرستیم برای ملت، آقا مثلا این لاین وایر پرو رو فری دانلود میکنیم. بعد یارو قشنگ وبسایت خازا و لاین وایر قیافه همونو سیو کرده بودیم، سیو اس کرده بودیم، فقط به جای یوزرنیم پسورد یا توکن دانلودی که میزدی اون فایل من دانلود میشد. بعد این دانلود اکزیکیوشن رو فایل رو اینستال میکردن، یوزرنیم پسوردشون به شکل پی ام مسیج آفلاین یاهو برام، یعنی من هر صبح خواب پا میشدم میرفتم تو یاهو لاگین میکردم، یوزرنیم پسورد ملت دستم بود. بعد به چی میرسیدی با این؟ با یوزرنیم پسورد اینترنت مجانی ملت. اون موقع کارت اینترنتی بود یاد باشه. یادم. آره موقع اینترنت خیلی همچین اینقدر مفری نبود. آره میدونم. آره خیلی حال میداد ما این کارا رو میکردیم. بعد واسه همین سوشال انجینیر میکردیم عملا، یعنی اون موقع مثلا من بعداً فهمیدم این خفن ترین هک اصلا. بعد حالا اصلا من میدونی چه جوری مثلا من خودم تو این کار وارد شدم. من سایت سفریزک میوزیک رو داشتم. اولین وب اصلا اگه اینترنت اومد موزیک رپ رفت رو ایران با سفریزک میوزیک رفت. ببین من اون موقع قبل از اینکه اینترنت بیاد، من نمیدونم دیگه قبل از اینترنت رو یادت یا نه، قبل از اینکه اینترنت تو ایران داریم راجع به 1998 حرف میزنیم، گوگل 1996 به دنیا اومد. آره خب من 99 2000 داریم حرف میزنیم الان. خب اون موقع هنوز اینترنت این براوزر نبود که بری بزنی مثلا اینترنت اکسپلورر بیاد گرافیکال باشه و اینا. ما یه جایی بودیم هایپر ترمینال بود اسمش، خب بی بی اس، بعد بولتین بورد توری بود.
بعد مثلا تهران مثلا 3 تا سرور داشت، مثلا آیندگان بود، پیام بود، چند تا از این شبکه‌ها بودن که تو با تکست بیس میرفتی تو، یعنی قشنگ اینجوری کد میتریکسی میومد جلو تو میزدی مثلا اسلش چت و اسلش پیج و اینا، اینجوری با هم حرف میزدیم. خب بعد اون زمان تو ایران که یواش یواش این موزیکا زیر زمینی شروع شده بود، مثلا من با اولین آهنگا رو با هیچ کس و اینا آشنا شدم که توی یه لایبرری بود، یعنی میرفتی فایل‌ها رو اونجا می‌ذاری دانلود می‌کردی. اوکی. مثلا ای بوک دانلود می‌کردی، خیلی چیزا جی پگ دانلود می‌کردی، مثلا بود عکس زن و مرد مثلا در خیابان چی تو بعد می‌ذاری اینو دانلود می‌کردی، این بیاد اینو بیاد اوپن کنی مثلا. بعد اینطوری بود. بعد مثلا دیگه مثلا سایت‌های بیاتو نمیدونم بدهی.com و اینا مثلا اون موقع جزء اوایل بودن و اینا. بیاتو یادم بدهی. آره جوک بود و اینا مثلا. بعد من اونجا با سروش آشنا میشم. بعد توی اون و من اینجوریه که ما هم رفته بودیم سمت یکم ویژوال، تازه وب براوزرها یکم ویژوال شده بودن و ما اول داشتیم سایت میساختیم. اوکی. بعد که سرفیسک داش میوزیک رو ساختیم که من 2 تا دومینشو دارم، یعنی من هم دومین surfacekmusic.com دارم، هم دومین surfacekmusic dash. هر سال داری پولش. آره اگه کسی میخره من میفروشم، من فروشنده ام الان. یه سوالی بپرسم یه خورده حاشیه است، موزیکای سروش رو هنوزم گوش میدی؟ آلبوم آخر رو داریم کلا داری میگی؟ کلا نه. 5 سال اخیر، 3 سال اخیر، 2 سال اخیر گوش میدی الان؟ نه ولی اگه آلبوم بده یه بار گوش میکنی رو آره، ولی اینی که بگی هر کی توی این اینداستری آلبوم بده یه بار میری گوشش میدی، نه گوش میدی؟ نه نمیشه، به گوش خیلی راحت نیست، به گوش سخته. همین رو می‌خواستم بدونم. آره ولی من فکر کنم خودش هم میدونه اینه، همون حرف اکسپریمنتالی که گفتم بقیه میکنن، حالا شاید یه مقداری مثلا استایل مثلا هیدن اینا یه طوری که اونجوری دوست دارم، ولی من احساس میکنم سروش هم داره همین کار میکنه، اونم داره اکسپریمنت میکنه و خیلی شاید براشون، ولی آره فکر کنم خودش بدونه آهنگی نیست که بتونی تو ماشین پشت هم ریپیت بذاریش، در حد یه بار یه داست. من فکر کنم بیشتر اون متن قضیه و یه سری حرفای قضیه رو بیشتر داره ولیو بهش میده تا میدیومشو، یعنی شاید آره یعنی من فکر کنم این اورنس رو داره که، یعنی فکر نکنم قرار باشه بگی مثلا شنیدی که اینجوری نیست، فکر کنم بدونه. شاید آره دیگه شاید بدونه، نمیدونم. و خب یه کار اصطلاحاً میگم دیگه دیفرنسی رو زده. خب آره دیگه، ولی آخه به چه قیمتی مثلا میایید؟ آره سخت، خیلی ولش کن. گوش دادن به آهنگاش سخته، مثلا آلبوم آخری خیلی سخته گوش دادنش. من یه کانسپتی راجع به موزیک دارم، موزیکو غذای روح میدونم. خب یه صداییه که تو نمیبینیش و فقط میشنویش و فیزیکت باهاش خیلی کاری نداره، شاید مثلا اون لو اند و ثابت داره یه خورده وجودتو میلرزونه، اوکی، ولی اون صدا اصلا موزیک اینجوریه که تو اون صدا رو که میشنوی حالت خوب میشه. موزیکی که قراره بشنوی که حالت بد بشه رو چرا باید گوش بدی؟ یعنی من سوالم اینه، یکی موزیک رو گوش میده برقصه، یکی موزیک رو گوش میده من میدونی من فوکس کنه روی چیزی. من فلسفه اینه که همه چی هست، یعنی قرار ببینی چی دوست داری. من اینجوری نیستم که مثلا بگم چرا یارو این کارو میکنه اینو چرا هست، من اینجوری که همه چی هست. نه ولی چرا آخه باید یه موزیکی رو گوش کنی که حالت بد بشه؟ تو الان آلردی داون هستی، میخوای بری یه چیزی که اصلا داونت میکنه تو حالت عادی گوش بدی که داون تر شی، خب چرا میخوای بری؟ نه خب مثلا اون آهنگ ما از ناش نیستیم بعد به من انرژی میده. خب نه اونو میدونم. ببین مثلا حالا من این ترکر نشیدم، به نظر ترکی گنگی میاد، به نظر اینجوریه. خب آره فاز گنگ داره بهت میده دیگه، ولی اگه یکی اومده تو موزیک داره قور میزنه، مثلا یه تایم آرمین تو اف ام مثلا من پایم با تو یه توییت شدم بعد کشی داد و بیداد منو ول کردی فل، آقا چرا باید اینو گوش کنیم که چی بشه الان؟ ببین من اون موقع سایت سرفیسک میوزیکو داشتم که تازه میام به اومده بود و اینا، من از اونجا این موقع اینطوری بود که تو باید ایمیل میزدی، به ایمیل شخصی منم میذاری، همین @gmail.com که هنوزم دارم، آقا ترک منو بذار. آره تو هم پول میگرفتی؟ نه و من ایمیل، بعد اون موقع که بهت میگم دارم راجع به زمانی صحبت می‌کنم که اصلا وب 2 و سوشال نتورک نبود، وبسایت ما رسما سوشیال بود، یعنی میوزیک پلیر داشتیم موقع، فلش مثلا تازه اومده بود میدونیم. و آره و فکر کنم بتونی بری تو وی بک آرکایو مثلا بزنی نگاش بکنی و اینا. بعد یه توییچ من پایم باید بریم تو ایمیل های من کند و کاف بکنیم، چون مثلا من ترک دارم یاس فرستاده، یاس اصلا کانتنت آره مشتیه، آهنگایی دارم که ریلیز نشده، نمیدونم مثلا خب اجازه است نه دیگه اجازهش نیست دیگه.
مثلا من اولین هایی که یاس فرستاده گفت آقا اینو بذار که ریزم نشه، من اونا رو دارم الان MP3 هاشو دارم. خب ببین آره اینا رو که داری و خوبه که نگردشی، چون الان هر کسی دیگه جای تو بود فکر میکنم به احتمال 95% اینا الان همش پخش شده. من از سروش یه CD دارم از عکسایی که من نمیدونم چیکارش کنم، اینقدر خنده است. آدم امانت داری باید باشی دیگه. تو که نمیتونی مثلا بیا اینا رو پخش بکنی هر چیز دیگه. اتفاقا الان هر کسی دیگه جای تو بود اینا رو پخش میکردش که الان مثلا دارم میگم اگه پادکستت مثلا 100,000 تا ویو داره 200,000 تا ویو داره اینا رو پخش میکرد، یه سری حاشیه را مینداخت جنگ و دعوا و فلان و اینجور صحبت ها که ویوش هم بره بالا، بیشتر پول داره هر چیز دیگه. ولی آخه به چه قیمتی این کارو آدم باید انجام آخه من اصلا استایلم همون نیست. نه اصلا آره مشخصه سیستمت فرق داره دیگه، اصلا اینجوری نیستش. ولی خب کانتنت خفنی خیلی دارم. حالا ایمیل ها خنده است. مثلا یادم یه اون موقع نمیدونم تو بودی یا نه، مثلا یه رپر، من خیلی ایرانم بود، یعنی مثلا رپر ترک داشتیم، رپر فارس داشتیم، رپر اونور داشتیم و اینا. این ایمیل ها رو باید ببینیم. من از تایمی که مثلا سایت رپ فا اومده بود دیگه تو داستان بودم، میچرخیدم برای خودم که مثلا بعدن هم پخش شده بودش که اگه میخوای فقط ترکت بیاد مثلا 50,000 تومان، اگه میخوای تایتلتو بولد کنیم 100,000 تومان، اگه میخوای قرمز باشه مثلا یهو میشه 200,000 تومان، حالا اگه میخوای 2 خط بنویسیم برات میشه 400,000 تومان. مثلا 400,000 تومان الان حکم مثلا 5 میلیون الان داره فکر کنم. مثلا سیستمش اینجوری. من از اون موقع اومده بودم با دایل اپ مثلا یهو سرعت دانلود 12 کیلوبایت تو داشتی که یه دونه مثلا فایل MP3 4 مگی رو باید دانلود می‌کردی. مثلا من تو اون تایم بودم. ما انقدر مثلا اول بودیم تو از این مثلا پیج زدبازی فیسبوک رو من و علی بامزی ساختیم، بعد دادیمش به زدبازی. وقتی مثلا رسید به مثلا فکر کنم رسید به 50,000 تا 60,000 تا دادیم بهشون. خیلی کارا رو ما قبول کردیم. مثلا اورکات اومده بود همه کاراشو ما می‌کردیم. آره دیگه مثلا مای اسپیس اومده بود. من مثلا تو اورکات نبودم، تو مای اسپیس مثلا میدیدم صفحه‌شو که بقیه دارن، خودم نداشتم. ولی مثلا همیشه من این اورکاتو از مهراد و سامان میشنیدم که میگفتن که آقا اصلا زدبازی بود ما ترک‌هاشو تو اورکات میدادیم بیرون. اون حالا من اصلا اون پلتفرما رو اصلا ندیدم و نمیدونم چه جوریه. میگم من اینا رو میگی من احساس میکنم ما چقدر. ولی من مثلا الان میگم باز همین برگردم به همون داستانی که تو میگی خب الان اینا رو دارم نمیدونم چیکار کنم، هر کسی دیگه بود این کارو میکرد. بعد تازه یه سری دیگه هستن اوکی یکی از مهموناتو بزنم یا نه بزن. آره مشکل نداره. اصلا حتی من نمیدونم کسی همه آدما میتونن هر چی دوست دارن بگن، فریدام اف اسپیچ. ببین آخه زدنم نیستش، واقعیتو دارم میگم. مثلا من چند تا از اپیزوداتو دیدم، حالا سعی میکنم نمیخوام اسمشو بیارم. احتمالاً حتما راجع به موزیک داری صحبت میکنی و منم تنها موزیکم یه نفر بیشتر نمیده. من دیگه حالا زوم نمیخوام بشم دیگه. بعد همون آدم من آقا چندین بار ایشون هم دیدم، خیلی هم آدم محترم و باحالیه و اصلا فاز همدیگه هم گرفتیم. حالا ایشون شاید منو یادش نیاد چون من اون موقع مثلا یه شاگردی بیش نبودم کلا. همینجوری حالا نمیگم الان مثلا خیلی خفنم، اصلا سیستمم این نیست. ولی مثلا از یه جایی به بعد که طرف میاد ویو میگیره و هر چیز دیگه، یه سری کردیت و کارایی هم که خودش نکردارم باز به اسم خودش میزنه. خب به فرض دارم میگم یه ترکی بودش به اسم دلم، آقا این هیت شد. کی گفته تو ساختی اونو؟ پروژهش کو؟ این الان آقا سواله، الان پروژهش کو؟ اگه تو ساختی الان پروژهش کو؟ یعنی فایلاش کو، راش کو؟ یعنی آره به اسم اون آرتیست اومده بیرون؟ نه به اسم یه آرتیست دیگه اومده بیرون، یه خواننده دیگه اومده بیرون که آهنگساز فلانی و فلانیه. حالا اون فلانی اول که امجوبیه دوست داشته حال داده به این آدم، گفته که آقا باشه من اسم فلانی هم دوست دارم یه کانتریبیوشن یاد داشته باشه، نمیشم چه اسمت نمیذارم تنگ قضیه. خب آره یه کانتریبیوشنی داشته، 2 تا لاین ویو که منفی 30 دسیبل تو موزیکه. خب منفی 30 دسیبل تو الان میشنوی مثلا آخه، بعد تازه بیا بگی اونم که من ساختم بابا فلان، حالا پس فردا میخواد الان یهو بیاد استوری بذاره که خب قبول بچه‌ها من این آدمو نمیشناسم، نمیدونم این کیه، مثلا یه اومده توی پادکست فلانی گرفته رو من فلان اینجور صحبت‌ها. نه اصلا اینجوری نیستش آقا. یه چیز دروغو چرا باید بگی؟ چرا کاری که نکردی و کردیتش هم داری خودت برمی‌داری؟ من خیلی کاراشو حتی الان کردم که اصلا به چشم هیچکی هم نیومده، ولی کردیتش هم نگفتم که آقا مثلا من کردم، میدونی این. ولی چه اشکال داره؟ شاید ببین آخه تو بیزنس هم بوده دیگه. چه اشکالی داره؟ تو داری دروغ میگی. اگه اسمش اون توه دیگه، اگه اسمش اون توه حتما برای یه چیزی بوده دیگه. خب تو کجا میدونی انقدر با فکت؟ من چون با اون کسی که اینو ساخته صمیمیترین آدمم. تقصیر خودشون بوده اسمشو گذاشتن پس اون تو اگر اینطوری بوده. ولی کلا من بعضی موقع تقصیر خودشون نبوده. وقتی تراست میکنی ولی بعدش میای یه سری کارهای دیگه انجام میدی، تو اون تراست رو که شیکوندی. داستان همون ویدیو هستش که یارو بشقابه رو میندازه زمین میشکنه، بعد میگه حالا مثلا بگو ببخشید، حالا درست شد، نه تراست شکسته. همون داستان است.
این هم این همونه، ولی دیگه بعدش که نه دیگه اینو بگو دیگه، وجدان خودت کجاست؟ من شاید مثلا اومدم تو فلان ترک یه اینپوتی داشتم، یه کاری کردم، اسمم هم نخورده، جایی هم اصلا نیاوردم، شاید هم یه موقعی بوده که خب آقا اگه این کارو کردم با دلیل و فکت دارم صحبت میکنم، ولی تو که دیگه مثلا نه این کارو بکن، این که باحال نیستش که. یا مثلا نه ولی آخه نمیخوام قور بزنم، ولی شده یه ها الان یادم اومد شده خود من مثلا موج سواری کرده باشم روی یه کاری که اصلا نشده حالا، ولی دارم فکر می‌کنم، ولی منظورم اینه که آخه موج سواری چه جوری؟ اگه میشه لطفاً بازش کن. به هر حال تو مثلا آخه همین ایران خودمون نگاه کن، ملت همش کردیت کارهای نکرده رو دارن میگیرن. خب باشه، ایران اصلا کل جهان اینجوریه، تو خود وجدان خودت کجاست؟ خب شاید براش منفعت، یعنی اون شخص رو نمیگم یعنی شاید اون این که شاید یعنی تو این کیسی که آقا یه کاری که تو کردی اینی که حالا من وجدانم داره خیلی مهم نیست، ولی این کردیتی که از این میگیرم به خاطر اینکه این ول نون شده برای کارهای بعدیم اوکیه. یعنی من منظورم که شاید وزن این کاره برای تو انقدر سنگینه، شاید برای یارو وزن این کار انقدر سنگین نیست که من حالا اصلا یه کاری نکنم. من نصف کمپانی خودم بقیه اومدن روش گفتم ما ساختیم، اینجوری که داشت تو ساختی. خب دیگه این الان کار درستیه؟ ولی به نفع یارو بوده که بره و کار بعدیشو بکنه. خب باشه به نفع یارو باشه، ولی داره دروغ میگه، بعد یکی دیگه هم داره از روی حرف من دارم الان راجع به مثال خودت حرف میزنم، چیزی که گفتم و دیگه رد کردم تمامش. خب آره، بعد اومده این کارو کرده، خب در صورتی که این کارو انجام نداده و داره دروغ میگه که آقا من این کارو کردم، خب این فیکه. ببینم تو الان کارت فول تایم همینه؟ آره. ولی همینه منظورت کدوم کار؟ همین کدوم کار؟ من اصلا هنوز نفهمیدم تو کار، یعنی من واقعا اگه بگی یکی به مثلا میگه شاین چی کارات، چی باید بگی؟ شاین پادکست ادیت میکنه، آب حوض میکشه، موزیک ادیت میکنه، ساوند میسازه. ببین همه این چیزا هستش دیگه، یعنی من تو طول روز دارم کارهای مختلف انجام میدم. الان مثلا کلاس سیگنال آکادمی رو داریم، آهنگسازیه، 4 نفریم، من و پاشا و سهیل و پرهام، یعنی کنیس، امجوبی، اینجوری بخوای بگی بلاش هین، مثلا یه خورده شاید اینجوری میگیم که خب سنگین تر باشه، ولی آره 4 نفریم که نالجی که خودمون با سختی پیدا کردیم و داریم واسه بقیه شیر میکنیم و قشنگ داریم وقت میذاریم هر چیزی که اوکی این یه داستانه. مثلا ساید تکنیکال حالا برای دوستامم میتونه باشه، فقط کار نمیتونه باشه. ساید تکنیکال تو هر چیز کامپیوتری، صوتی، تصویری فلان. تویش لایو میشم، گیم بازی میکنم، استریم میکنم، یه سری آدینس میان دور هم میگیم، میخندیم، حال میکنیم. بعضی موقع دمو ریویو میذارم که مثلا آقا اون کاری که من خودم توی مثلا سن 18 19 سالگی 20 سالگی آهنگسازی میکردم، کسی نبود بهم کمک بکنه بگه که آقا تو این کارو مثلا ایراد داره، تو رو اینت کار کن، رو این نقطه ضعفت کار کن، این نقطه قوتته، اینو نگهدار یا فلان. کسی نبود که این کارو بکنه. من الان دارم این کارو برای اون قشرم انجام میدم. یا مثلا پول نداره هزینه بکنه و هر چیز دیگه، یعنی مثلا لایوی هم که میذارم میگم آقا بفرستین دموتونو، من رندوم باز میکنم گوش میدم. حتی اینجوری هم نیستم که پول بزن که مثلا تو پول زدی من الان برم ترک تو رو گوش کنم که نظر بدم، اصلا اون داستانو نمیخواد انجام بدی، اصلا اون داستان هست. ولی من الان ترکم پس میذارم تو نظر بدی، اصلا چرا که نه، خیلی هم خوشحال میشم. اینه نمیدونم تو یوتیوب مثلا یه سری کانتنت دیگه آماده کردم که کانتنت آموزشی از روی تجربیات خودم، که مثلا آقا استودیوی خونگی اتاق خودتو چجوری با کمترین هزینه خوب بکنی درست بکنی. همچین کانتنتی شاید هستش توی یوتیوب، ولی خب من اون چیزی که نالج خودم بوده، تجربه خودم بوده رو میگم، یا مثلا 4 تا چیز تو دانشگاه یاد گرفتم و دارم میگم. شاید بتونم بگم یوتیوبرم هستم، پس تویچم که دارم استریم میکنم، آهنگسازی هم که دارم میکنم. بعضی موقع هم یه مثلا دور همی خودمونی چیزی باشه، مثلا 4 تا موزیک هم داریم میکس میکنیم. آخه من چند نفر میشناسم که پادکستم ادیت میکنم. من چند نفر میشناسم که شاید مثلا یکم از تو ارلی ترن ولی کارشون خیلی درسته، موسیقی کلاسیک هم شروع کردن و اینا، پیانیستن اینا. ولی من خیلی کلاسیک دوست دارم. همین میخوام ببینم که مثلا اونها آیندهشون رو تو ایران تو خود آیندهتو تو ایران میبینی؟ یعنی فکر می‌کنی ببین من سیستمم اصلا من هدفم چیز دیگه ای بود. من 16 سالگی شروع کردم، گفتم ایول 20 سالگی مثل مارتین گریکس میرم تومارولند موزیک میذارم، عشق و حال. الان مثلا نمیگم بده ها، الان نشستیم با هم داریم صحبت. اونجا من کار کردم تومارلند. آره من کمپانی قبلی من تو کانادا که بود اسمش تیونزی بود، اکوار شد توسط استفس اینترتینمنت، بزرگترین کمپانی اینترتینمنت تو دنیا بود که بیتپورت هم خرید. بعد با بیتپورت مرج شدیم. اون بود چون بزرگترین کمپانی اینترتینمنت امریکا بود، یه چند تا فستیوال رو خرید، راک ان ریو رو خرید. خود تومارلند مال یه کمپانی دیگه به اسم
دیپ یه چیزی اسمش الان توی یادم نیست. بعد ما همه توی آفیس بودیم توی نیویورک که هم پارتی‌های چیزو مینداختن. این بیزنس خفن. یه دوره هم من با بیتپورت و اینا بودم، یعنی برای اون اصلا سافرمون رو مرج کردیم. این که خیلی خفن بود، اصلا نشیده بودم همچین چیزی. نایس. آره مثلا میگفتم برنامه اینه، بعد دیگه گذشتش و هی بیشتر آشنا شدم با داستان و بعد خب با مارکت ایرانی درگیر شدم و بعد یهو رسیدم یه جایی که الان اون دیواره هستش که لیمیت کاره، الان اونو دارم با یه تیم خیلی خفن هول میدم جلوتر. بعد اکچولی داره خوش میگذره، داریم راه باز میکنیم، مسائل جدید داره باز میشه، کارهای جدیدتر داریم میکنیم، این داره خوش میگذره. ولی الان مثلا واسه من هنوز دیر نشده که بخوام درآمد ثابت داری یا نه هر بار باید بیفتی دنبال یه کار جدید؟ من سورسم ثابت نیست، شاید درآمدم باز بالا پایین میشه. اتفاقا یه چیزی که هستش، اولین باری بودش که من مثلا این داستان هیتم کرد که واقعا دم مهراد گرم جمعم کرد. بعد یه پروژه خیلی بزرگی بودش که انجام دادیم داستان واسه چه جوری داریم پول در میاریم؟ من حتی مثلا مدلاتون هم نمیتونم بفهمم، یعنی من میگم دوست دارم اینو شاید برای خیلی دیگه دارم میپرسم. من که خیلی عجیب تر دارم پول در میارم، ولی خب مثلا شاید بقیه بچه‌ها که دارن کار میکنن اینجوریان که خب مشخصه دیگه اسپانسر گرفته داره پول در میاره. نه ببین 1000 تا سورس مختلف هستش که اینا همش داره بالا پایین میشه با ارزهای مختلف که باز داره بالا پایین میشه، خود ارزم داره بالا پایین میشه، کلا یه بند داره بالا پایین میشه. من توی 22 سالگی بودش که مثلا اولین یه پروژه خیلی بزرگی که انجام دادیم با هم، یه سهم قابل توجهی داشتم تو اون پروژه از لحاظ مالی و این اتفاق افتاده. آقا این واریس شده و به و چرچ. تا قبلش مثلا من میرفتم این ور اون ور موزیک میذاشتم، مهمونی مردم میرفتم موزیک میذاشتم، من دیجی بودم، میرفتم یه جا موزیک میذاشتم برای مردم. شاید یه جا بودش که مثلا همه اوریج سنیشون 18 سال 20 سال 25 سال بودش، یه جا دیگه رفتم اوریج سنیشون 40 سال 50 سال، تولد 60 سالگی یه نفر من رفتم موزیک گذاشتم حتی، یعنی تا اونجا من رفتم جلو. اون موقع این تنها سورسم بودش که بعد یه خورده رفتش جلوتر دیگه شدش که آقا مثلا فلان کارو کردیم، خب حالا از توی این مثلا من یه پولی گرفتم. آقا این پروژه تموم شد، پولم اومده بود تو حساب دیگه هیچ سورس دیگه ای نیست. من افتاده بودم یه گوشه، خب حالا الان باید چیکار بکنیم؟ الان که دیگه نمیتونیم پول دراریم، الان که دیگه کاری نیستش، الان که این نیستش، باید چیکار کنیم؟ اونجا اولین جایی بودش که من با دیپرشن بعد یه دونه پروژکت ساکسسفول آشنا شدم و این هرچی میره جلوتر، هرچی پروژه ساکسسفول تر میشه، دیپرشنش بیشتر میشه و این دیگه باعث شدش که ما هی پروژه ها رو میندازیم رو هم دیگه، یعنی این داره تموم میشه یه پروژه جدید میاد، این داره تموم میشه یه پروژه جدید میاد، که خودمون درگیر کنیم که به اون دیپرشن فکر نکنیم، ولی اکچولی اون دیپرشن باز هنوز داره هیتت میکنه و میره جلوتر. حالا من مثلا این کامم چه سورسایی میتونه تدریس باشه، میتونه همین ترک هایی که گذاشتم، خب استریم رونیو اونه. حالا تویچ نه به اون مقدار، مثلا سابسکرایب میکنن، سابسکرایب توی تویچ با یوتیوب فرق داره. بعضی موقع خیلی دوست دارن حال میدن دونیت میکنن. تو تویچ چیکار میکنی؟ ولی تو گیمر نیستی یا هستی گیمر؟ من گیمرم. آره دیدم من گیمم بازی میکنم. آره. چی بازی میکنی؟ ببین بیشتر مثلا سولو پلیر توری بازی میکنم، مثلا استوری لاین باید باشه اونجور چیزا. مثلا من فرانچایز گیم متال گیر رو زخم کردم دیگه، حفظم، یعنی ریسترین جاها رو تو هر بازی حفظم. اینجا بری فلان کار عجیبو بکنی چی میشه مثلا، تا اونجاش رفتم تقریبا هر 5 تاشو استریم کردم. یه بازی دیگه است به اسم دث استرندینگ، مثلا اونو 4 بار تمام کردم. گیم پلی هم هر دفعه بالای 50 ساعت بود، یه بار تا 83 ساعت داشتم وقتم من دو تا بازم، من لیگ اف لژند الان خیلی بازی میکنم. من که اصلا یه سری رفیقام اینجوری ان دیگه. امیر مثلا یکی از پلیرهای خفن دوتا تو خاورمیانه دیگه، بیشتر از 300 تا 500 تا مقام کشوری و جهانی اصلا مال این کاره طرف. آره گیم هم میذارم تو تویچ، مثلا دمو ریویو میکنم، جاست چت میذارم. یکی از دوستای خیلی نزدیکم از OBS استفاده میکنی؟ الان آره، اولش نه، چون OBS روی مک خوب کار نمیکرد. باز میکردی باگش این بود که سی پی یو تا 97% پر میشه، تکنیکال شت. ولی بعدش یه برنامه دیگه پیدا شد، بعد با اون کار کردم. بعد OBS حالا الان این باگو حل کرده، از 97 رسیده به 40%. ولی حالا باز با اون سعی میکنم استریم میکنم، ولی یه خورده اکتیو نبودم تا اینکه حالا دوباره بخوام اکتیو شم دیگه. خب یه سری پروژه دیگه بودش که سر و گردنم ریخته بود که با اونا رو انجام میدم. اون هست، یوتیوب کانتنت مثلا هستش، بعضی موقع کریتیو دایرکتور هم هستم که مثلا آیدیا بدم که مثلا آقا با فلانی میشه فلان کارو کردش. یا مثلا توی کنسرت مهراد خب کارگردانی اون پروژه با من بود. کدوم که استانبول بود؟ نه کنسرت خود مهراد آنلاینه. آها اون چقدر خفن بود آجی. دمت گرم. آره من مجبور بودم که با مهراد بشینیم مثلا تو یه جا، ریسک کرونا بود دیگه، من که نمیتونستم برم خونه که
خانواده رو مثلا بگم چیز کنم بذارمشون تو خطر. اون کارا رو میکردیم و یه پروژه رو میبردیم جلو. سخت بود دیگه دوران کرونا، دوران تیره و تاریکی بود. ولی خب مثلا باز اون کارم کردم. نمیتونم بگم من یه کار ثابت میکنم، کار باشه پروژه باحال باشه من هستم. خب چیکار می‌خوای بکنی برای آینده؟ یعنی فکر می‌کنی 10-15 سال آینده همینطوری با همین روند؟ ببین من یه دونه آرزوم اینه که توی مدیسن اسکوئر گاردن یه دونه سولد اوت شو داشته باشم. حالا هر جوری که چی کار داری می‌کنی اون تو؟ داری ساز میزنی، داری کنسرت گذاشتی؟ کنسرت خودمه، آلبوم خودمه و نیلز فرامتوری. ببین نه یه خورده ولی خیلی نزدیک زدی. تنها کسی بودی که انقدر نزدیک یهو تدفت بودش. اون دور و بر داره میچرخه. ولی حالا قیافت میاد. مرسی. ولی مثلا لایت شوش الان تو ذهنمه. یعنی من مثلا قشنگ اون استراکچر رو نقشه مدیسن اسکوئر گاردن رو تو میتونی سرچ بکنی دراری. تو ساز نمیزنی؟ تو یکی از لایوات دم گفتی تو ساز. نه من ساز بلد نیستم که بزنم، ولی خب کانسپت ها رو بلدم. آقا گیتار چجوری کار میکنه رو بلدم، ویولون چجوری کار میکنه، پیانو چجوری کار میکنه، اینا رو بلدم. و خب اینا همش یه نالجیه که بهت کمک میکنه که بتونی این کارو انجام بدی. یه آهنگساز اوکی که مثلا بلد باشه که مثلا این کارا رو باید انجام بده یا بزنه، ولی بفهمم چیه میتونه به این نوازنده خیلی خفن بیاد بگه آقا من این پیسو نوشتم تو بزن بره دیگه، رکوردش کنیم تماشا بندازیم توی آهنگ، کردیتش هم میگیری، پولش هم میگیری، دمت هم گرم، همم دورم خوشحالی. اینه داستان. ولی آره من مثلا یه آرزوم اینه که توی 10-15 سال آینده یه سولد اوت شو کنسرت خودم باشه که اونجا بخوام این کارو بکنم. لایچو همه چیزام تو ذهنمه، فقط باید ترکاشو درست بکنم و بتونم به اون استاندارد برسونم که تو مارکت اونور دامیننت باشه که بتونه این کارو انجام بده دیگه. اسکای کابین رو دیدی؟ نه. سپند و فرود خوشتینت. نه. اون یه بند چکشون بکن. اوکی. اونم فرود مثلا اونم مالتی تالنتد، کار ویدیوه. یعنی اون اولین ویدیویی که اولین کارش ویدیوی یه مش سربازو ساخت، ولی بعدش رفت برای اسنوپ داگ ساخت، برای کل ویدیو آرش ساخت، بعد تبلیغات ترکیش ایرلاینز رو ساخت، برای همه ساخت. این که خیلی خفنه که آدم کجا باش کار کنی. اصلا رسما دیگه کار هالیوودی داری انجام میده. دمش گرم که خیلی خفنه. و کار اسکای کابینش هم بهت نشون میدم. اونم کوکوپرد میزه. بعد الان هم خودش آهنگ میسازه هم میخونه، ولی چون ویدیو هم خودش میسازه، ویدیو هم سنگینه. یعنی ویدیویی که تو ام تی وی ببینی میبینی خیلی کارش درسته. خب این آدما خفنن دیگه، چرا ما الان اینا رو نمیشناسیم؟ یعنی الان خیلی ها همه میشناسنش یا مثلا یه سری کسایی که مثل تو کلید پشت پرده؟ ایرانیان آره، من همونجوری پشت پرده اونا میشناسن پشت پرده. خب. همین آدم الان پام شد میومد 4 تا حاشیه را مینداخت، همه میشناختنش. این مارکت وضع نیست ولی کلاس کارشون نیست. خب دیگه همینو منم دارم میگم. اگزکتلی. کیو قراره بشناسی؟ مثلا یه سری آدم بشناسن معرفیت لزوما خوب نیست. نه. ولی خب باز چه میدونم مثلا 4 نفری که بشناسن که دستشون توی کاره میتونه اتفاقای خیلی باحالی بیفته. اصلا ربطی به پوله و اینجور چیزا نداره. مثلا من دارم الان همین حرفو میزنم، مثلا تو الان این آدمو مثال زدی، میگم اگه طرف انقدر خفن این کارا رو بلده یهو بتونم باهاش کار بکنم، شاید یه اتفاق خیلی باحالی بیفته. به هیچ چیز دیگه‌اش من فکر نمی‌کنم جز این که آقا یه اتفاق باحالی بیفته، یه کار باحالی رو انجام بده، یه کاری بکن. آره نمی‌کن، بقیه نمی‌کنن. همین نشستن یه جایی دارن پاچه هم دیگه رو میگیرن یا دارن قور میزنن. وضعیت این مارکت و اینجور چیزا همینه. می‌خواستی راجع به بیزینس اینداستری ایرانیات، مارکت موزیک ایران آره اگه تایم پادکست نه من هر چقدر که حال میکنیم تا 3-4 ساعت هم رفتم تا ولی اتفاقا امروز یه پادکست هم اومده بیرون، اون 3 ساعت خورده ولی با یه نفر با گیم دیزاینر داشتم صحبت میکردم، خیلی هم باحال بود. یعنی خودم خیلی انجوی کردم از دیسکاشن و مثلا اونم صنعت گیم تو ایران، مثلا صنعت گیم تو ایران هیچ شناخته ندارم. آره ولی حالا این داستان، چون من یه مقداری همزاد پنداری میکنم به خاطر اینکه مثلا من سفیسایی که ما تقریبا مثلا من این همه استارتاپ زدم، ولی یه جوری از نظر ویو اینا مثلا هنوز اون sefisecmusic.com که ما داشتیم از نظر ویو میلیونی ما دانلود میگه. ببین من دارم میگم، یعنی این اصلا ادعا نیست، claim نیست، it's a fact که اینترنت که اومد اولین آهنگایی که رو اینترنت پخش شد از طرف سایت سفیسک میوزیک بود. یعنی یادم مثلا اون موقع مثلا بیاتو اینا خیلی مثلا تازه مثلا قدیم بود، ولی رادیو جوان خب به عنوان رادیوی خیلی قدیم بود. میدونی ما به عنوان اولین حالتی که وبسایت میدونی شبیه مثلا mp3.com شبیه اسپاتیفای بود، میوزیک پلیر بود. میدونی مثلا کلی هم الان بند بود اسمو که از اون دیگه نیستن. یعنی انقدر آدم و اس بود که الان دیگه نیستن. اون کانسیستنسی رو خیلی ندارن. آره. یعنی مثلا 2 سال میبینم به نتیجه نمیرسم میگن و
بعد مثلا ما اون موقع یادم یه میوزیک چارت بود، داشتیم فاز ادای لاست آر ما داشتیم در می‌آوردیم، می‌خواستیم ببینیم که مثلا بیشترین آهنگی که پلی میشه کیه و اون موقع هنوز آهنگا روی اینترنت پلی نمیشه، هنوز آفلاین پلی رو وینامپ پلی میشد، مثلا رو ویندوز میدیا پلیر پلی. وینامپ خیلی خفن بود، وینامپ خیلی باحال، اسکین میذاشتی روش کاره، اصلا اسکین رو که عوض می‌کردی یعنی به یه دریچه جدیدی از زندگی رسیدی. وینامپ یارو اولش میاد میگفت دمو اولش. من از این نوستالژیا زیاد میزنم، میرم تو یوتیوب دوباره نگاه میکنم. بعد ما مثلا یه دونه چارت درست کرده بودیم که هر کی آهنگا رو پلی میکرد رو چارت بالا پایین میشدن، شبیه فاز بیلبورد توری بود. اوکی. بعد یادم اون موقع یه سایت دیگه هم بود ایران، زیرزمین.se که شبیه بلاگ بود ولی آرتیکل‌های آلمانی و انگلیسی راجع به موسیقی زیرزمینی می‌نوشت. نه نمیدونم چی. آره این خیلی قدیمیان همش. بعد اون موقع اصلا به ما اومدن خوردن حتی گرفتن که چرا آرتیستای ایرانی رو لیست میکنین تاپ تو بادم، این یک این دو این سه، انقدر مارکت ما بزرگ نیست که بخوای اینا رو بندازی به جونه هم بگی مثلا این از این بهتره یا این از این به جونه هم انداختن نیستش که. آره من اتفاقا چه کوالیتی کار اینطوری میره بالا دیگه، کوالیتی باید یه گرمی توری باید داشته باشیم دیگه. یه سری ارقام، خب مردم اینو بیشتر دوست داشتن رفتن اینو گوش دادن. تو که الان نیومدی بگی که فلانی با فلانی مثلا بده یا این از اون بهتره، تو اصلا یه چیزی گذاشتی اونجا که مردم برن رای بدن یا مثلا persianhiphop.com هم بود اون. آها این وایس تگ داشت اول آهنگا، اینو یادم این یه دونه رو یادم. آره ولی خب مثلا این چارت دیگه، چارت برای همینه که تو اصلا ببینی کی اوله کی دومه کی و بیشتر رفتن گوش دادن. اتفاقا یه دیتای خیلی باحالیه که اون آرتیسته میتونه از این ببینه، یاد بگیره که مثلا بفهمه اوکی مردم چی دوست دارن، من پردیکت کنم که برام اون چیز جدیده رو من درست بکنم ولی تو استایل خودم دیگه. الان ولی الان وبسایتی که بگی اینه نه، چون فکر کنم همتون هم یواش یواش سویچ کردین روی اسپاتیفای. من خیلی از اول فن این داستان ولی اسپاتیفای بد کار نمیکنه تو ایران ها، یعنی مثلا شاید الان اکانت منه، یعنی من با وی پی ان کانادا وصل نشم کار نمیکنه، با وی پی ان یه جای دیگه وصل شم کار نمیکنه. ببین چیزی که داری میگی درسته ولی خب یعنی بگیر نگیر داره، ولی با وی پی ان های مختلف کار میکنه، ولی خب بعضی جاها وی پی ان اصلا نمیخواد کار میکنه. اما خب آخه هر جوری حساب میکنی میبینی که خب تو مجبوری که این کارو انجام بدی. البته بستگی به اکانتت داره، چون من یکی از پادکست‌های قدیمم که هنوز برنمیاد بیرون با یکی از پسر بود که یه پسر است که توی گروث شاپیفای اسپاتیفای کار میکنه. اون پادکست داشتم و اینا میگفت اصلا فوکس میدلیست خیلی دارن. آره فوکس من خیلی چیزا شنیدم که مثلا داره یه ادیتورال پلیلیست میاد برای این سمت اصلا و اونا بیاد که یهو مارکت میتره که مثلا همه چی عوض میشه. حالا چوسی نباشه تو سیفیسیک میوزیک من از همون موقع مدل اسپاتیفای تو ذهنم بود، یعنی یه میوزیک پلیر اسناد وبسایت که بری MP3 دانلود کنی. چرا چوسی باشه خیلی چیز درستی. بر رونیوش آخه دارم ادعا میکنم که اپل میوزیک و اسپاتیفای ما اون موقع داشتیم تو مارکت ایران میذاریم. من حتی ادعا میکنم فیسبوک هم تو fajrdanish.com سایت مدرسه‌مون داشتیم، سوشال نتورک بود اون موقع که هنوز اورکات نیومده بود، وب 2.2 اصلا کسی نمی‌دونست. خب الان ایده جدید چی داری؟ الان اونو بیا انجام بده. الان دارم انجام میدم. الان ترایب دیگه، الان تو کانادا یه کمپانی دارم ترایب، سوشال میدیا بیلدره. ایده‌اش هم بهت میگم شاید عشق بکنی، خیلی سریع بهت میگم که وارد موضوع میوز اینداستری رو بشیم. ما یه سافر داریم میسازیم که الان مثلا کلاینتامون آی بی ام، پایپ درایو، کمپانی گنده رو داریم، ایسوس مثلا اینا رو داریم. اینا چیه؟ اینا کلاینتامونن که کلاینتاتونن. اوکی. بعد یه سافر از سرویس بهش میگن، یعنی تو باید سابسکریپشن ماهانه بدی برای بیزینس هاست و بیزنس ها میتونن از طریق این کامیونیتی پلتفرم ران بکنن یا سوشال اپلیکیشن بسازن. مثلا تو بخوای چیزی شبیه تویچ، فیسبوک، توییتر اینا بسازی برای بیزنس خودت، کامیونیتی خودت، نیستی همچین طولی، باید از ترایب استفاده کنی. من به تو فید میدم، نوتیفیکیشن سیستم میدم، پی تو پی چت میدم، مسیج میدم، سود سافر بدونم که بری برای بیزنس خودت بتونی چیز درست بکنی. و من اصلا پردیکشن اینه که the next generation of entrepreneurs مثل تویچ، ببین تویچ از نظر تکنیکالی با یوتیوب اونقدی متفاوت نیست. کامیونیتی فیچرش کمتره حتی. اصلا حالا بعدن که حالا کامیونیتی درست میشه بری فیچر اسپسیفیک درست کنی، ولی بزرگترین فیچراش مثلا همون نوتیفیکیشن از فید، اینکد کردن ویدیو، تمام این داستانا سخته میدونی. و یا حتی مثلا بین اینستاگرام و ساوند کلاود
خیلی فرقی نیست جز اینکه یکی میدیمش عکس، یکیش میدیمش ساونده، ولی دوباره تو فید داری، سوشال گراف داری، فالو، آن فالو، مسیج، چت، همه اینا داری. ایون اسپاتیفای، یعنی اسپاتیفای هم یه آرتیسته که تو میتونی آرتیست رو فالو کنی، با فالو کردن آرتیست فیدت جنریت میشه، بعد رفیقاتو میتونی فالو کنی، میتونی فید اونا رو ببینی، کامنت میتونی بذاری، لایک میتونی بکنی، سوشال گراف چک میگیره. یعنی اینا همه یه حالت شبیه CMS میمونن. بعد من حالا اینو دارم یه لول میبرم جلوتر. تو قدیم اگه یاد باشه تو الان مثلا تو بعد موزیک رو میرفتی توی وبسایتی داونلود می‌کردی، یا مثلا میرفتی فتوشاپ یه فایل PSD داونلود می‌کردی. الان مثلا فیگما اومده، کامیونیتی بیلت این تو فیگما. میدونی، یعنی تو دیگه نمیری توی وبی فایل داونلود کنی و بیای ایمپورت کنی، اوپن کنی. تو خود سافت‌ور کامیونیتی هست. الان مثلا من برای ایبلتون، مثلا من با ایبلتون بخوام مثلا با تو یه پروژه کار کنم، I'm not sure تو فلو چجوریه. مثلا من الان فلو اینطوری که با این نفر دارم کار میکنم، میام یه فایل توی فولدر دراپ باکس درست میکنم که شیرد فولدر رو ایمپورت میکنم. هم هست، هم اسپلایس هست. اسپلایس یا مثلا آفرین اسپلایس دقیقاً نمونه اسپلایس بیل. ما یه سافر داریم درست می‌کنیم، تو بشین باشه اسپلایس درست کنی برای سافر که بیلتین توش درست می‌کنی. یعنی مثلا اسپلایس باید بیلتین تو ایبلتون لایو باشه، نباید یه کمپانی ترد پارتی بیاد اسپلایس درست کنه. میدونم چی میگی. یا مثلا من یا مثلا تسلا، مثلا تو ماشین تسلا داری، مثلا تسلا باید بیاد سافر ما رو استفاده کنه که همه تسلا بتونن همدیگه رو ببینن، فالو کنن، تو رفیق تسلا داره تو فالو بکنی. یه همچین ایده یه سوشیال اپلیکیشن بیلدره. استراوا رو دیدی؟ شنیدم. استراوا مثلا مال ورزشکاراست که میرن میدونن و اینا، یه سوشال نتورک برای مثلا استراوا رو باید با ترایب بسازی. اگه قرار باشه مثلا یه همچین ایده داشته باشه که بری یه تیم انجینیر و مهندس و اینا درست کنی، بیان استارتاپ از اول بسازن. خب این کمپانی خیلی بزرگیه. سال سوممونه، نزدیک 60 نفریم، نزدیک بیشتر از 60 نفریم. آره. و هدش تویی؟ من سی پی هم، چیف پروداکت آفیسر، کوفاندرم. کوفاندری؟ آره. منم خیلی خفنی. منم و محسنم و سیاوش، هر ستامون قبلا با هم اینجا کار می‌کردیم، بعد همه رفتیم کانادا و شروع کردیم کمپانی رو زدیم. چقدر باحال. آره. پیشنهاد می‌کنی یکی بیاد کانادا موو کنه اونجا؟ یعنی پیشنهاد میکنم هر کس از ایران بزنه بیرون. یعنی این حرف 100 بار زدیم، 100 بارم بهمون پریدن کی پس بمونه ایران رو درست کنه. کی این حرفو زده؟ خیلی ها میزنن و خیلی ها اینجوریان که کشور تو، ولی اگه از نظر رشد شخصی با توجه به ریسکی که برای یک نفر داره، ببین بذار یه چیز اینجوری بگم، تو حالا درسته مارکت ایران هم لیمیتد بوده، افرادی مثل زد بازی و هیدن و نمیدونم تو و اینا گولد تر میشن. من که تو اون اسکیل نیستم ولی دمت گرم. ولی چرا؟ یا مثلا ولی بهش فکر میکنی اگه هیدن ایران نبود چی میشد؟ بهش فکر میکنی اگه خود ایران نبودی چی میشد؟ منظورت این که ایران نبودی یعنی این که تو ایران زندگی نمی‌کردیم؟ چون کارت در اندازه کار اتفاقی داره تو هالیوود داره میفته. من الان یعنی به این نتیجه، چون من بودم اونورم همچین کار عجیب غریبی نمیکنم. اونا که خیلی حرفه‌ایان، اونا فقط تیم ورکاشون خیلی قویه. آره دیگه، ایرانی‌ها تیم ورکشون، ایرانی‌ها اصلا تیم ورک اصلا نمیتونی. یه بند پشت هم میخوام بزنم. آره بلد نیستیم، خیلی یاد یه چیز بلدی میخواد، کالچرال هم هست. ولی مثلا سقف چقدره تو اینجا مثلا مگه تو ایران؟ آره من حتی الان که دنیا ریموت شده، ببین مثلا تویی که همین مثلا ببین من یه پلاگین میخوام، من باید بتونم سریع با کریدیت کارت، من نباید برم سایت کرک برم 2 ساعت بگردم. میدونی من باید یه سریع از آمازون بتونم اوردر بدم. حتی اگرم تو اکسس به کریدیت کارت داشته باشی شاید نخوای پول بدی اون وقتی. نه خب آخه از ایران بزنی بیرون یکم هم کار درست. ببین منم همینجوری بودم، ما هممون کف خواب بودیم دیگه. میدونی یعنی همه با کف خوابی فایل کرک و اینا. یکم ببین براکت زندگی از یه عددی بگذره بالاتر، یعنی مثلا اگه حقوقت از $100,000 بزنه بالا که عدد چرا راست میگی، منطقی هم هست. اصلا داری راست میگی، یعنی فهمیدم کجا میخوام بگم. گفتم یه لحظه منم تو اسکیل باشم کی حوصله داره دیگه آرتوریا رو کرک کنه؟ اصلا تایمت نمیارزه. اصلا دیگه میگی بخرم. همین مثال آرتوریا که میگی، من به خاطر اینکه من رفتم کیلاب 88 رو خریدم که پلاگینش بیاد. اوکی. آره اونی که تو پادکست همون پشتش میبینی همون کیلاب است. اوکی. اصلا این آهنگی که میخوام برات بزنم با اونه. با آرتوریاس و با خود کیلاب. نایس. آره یعنی هم پلیش کردم هم بعد چه چیز، بعد خود آرتوریا که سینت سازن، یعنی سینت هاردور سازن، اومدن الان سافرش کردن. سینتاش فوق العاده است، خیلی سینت خفنی، ماتریکس برود داره و پالی برود داره. اصلا من با اینکه مثلا با اون سینت کار نکردم ولی انقدر ویدیوشو دیدم الان یعنی بذاری جلوم الان باشه سری کارا عجیب میکنم که شاید خودت هم ندونی. بعد آپلود اسپید، یعنی یه سری چیز بیسیک که تو ایران یو ردیف میشه. بعد تو اگه بخوای مارکت ایران هم داشته باشی ولی اکسست اگه اونور باشه، یعنی اسپید اینترنت اونور داشته باشی،
کامفورت اون ور اسپید اینترنت اون ور اینجا هم داشته باشی. و سرویس‌ها رو هم ببین من نصف سرویسام کار نمی‌کنه دیگه. مثلا من الان اومدم مثلا می‌خوام الان آمازون هم لاکد اوت شدم چون می‌خواد اس ام اس بفرسته شماره اونجا تو استپ وریفیکیشن. آره. نه اوکی. از این داستانا خیلی زیاد دارم ولی ترجیح میدم ایران نه. بعد مثلا من دیجیکالا مثلا می‌خواستم برای مامانم ایر فرایر بخرم. مثلا من دیدی که ما چون نردیم میری تو یوتیوب نگاه میکنی تاپ این چی کدومه بعد میبینی اینجا وجود داره. آره بعد کلی مثلا لیست تو مثلا یه هفته سر ریسرچ میکنی لیست رو. مثلا من چند تا از اشتباه اولم تو ایران این بود دنبال یه سری چیز بودم بعد کلی لیست رو مثلا لیمیت کرده بودم به این و این و این بعد یهو دیداش اینا یه دونه‌ش هم نیست. اینا رو تو اول ببین چی هست بعد بین اونها سرچ کنی. مثلا من این اصلا اینجوریام که نیست یعنی مثلا داستان اینطوری داره ولی آره و به خصوص که الان هم دیگه مثل قدیم نیست. یعنی الان تو میتونی بری بیای یعنی اینجوری نیست بری دیگه رفتی که دیگه ایران نیست. نه ولی من همینجوری پرسیدم. حالا من که مثلا تصمیمم چیز دیگه بود ولی گفتم بیس تو میخوای تو حساب بانکی از ایران بیرون میخوای اگه اینو داشته باشی پس دیگه ردیفی که بمونی ایران بری بیای زمستون کانادا رو بپیچی بیا ایران 4-5 بهترین حالت رفت آمد. آره میخوای ببین یعنی به تالنت پول اونجا اکسس میخوای. ببین مثلا تو ایران مثلا یکی تو اسپاتیفای کار میکنه ببینی رویاست. اونجا یه تو کافی شاپ نشستی یا مثلا میبینی یارو داره تو اسپاتیفای کار میکنه یا کانکشن میزنی یارو مثلا اونجا ای کانکشن یوتیوب اگه تو اسپاتیفای کانکشن داشتی دمت نیاز دارم. چیکار می‌خوای باش بکنی چون اونها هم خیلی گنده تر از این صحبتان که راجع به همون داستانه مثلا گفتی که میز لیست دارن. نه راجع به اینکه گفتی مثلا مارکت بیزینسی موزیک ایرانی چیه داستانش. آره اصلا دنبال اینم هستن. نیازه یه همچین آدمی ما داشته باشیم که بتونیم به اون ور. الان ما سایت اونجوری مثل قدیم نداریم که الان بگی دیگه مثلا سایت چی؟ مثلا موزیک یعنی بگی الان سورس موزیک اینجاست. یعنی شما الان خودتون کجایی یعنی بخوای ببینی خبرها چیه یعنی اینستاگرام شده دیگه بیشتر. خبر چی؟ کلا اصلا سورس خبر مارکت اصلا دانلود موزیک نیو ترکس مثلا دیگه نمیدونی یکی از سختی‌های کار من الان اینه رادیو جوان. نه رادیو جوان که I've never liked the brand با اینکه با پروداکتش خیلی حال میکنم. ببین خیلی پوش کردین داستانو که آورد بالا. ببین مثلا اون تایمی که رادیو جوان من تو یه خبر اینترنال هم دارم که یکی از ویسی هایی که میشناسم خریدتش رادیو جوان و اپشو. این خبر احتمالاً پابلیک نیست ریلیز هم نشده احتمالاً ولی من نمیدونم. من فقط تنها چیزی که میدونم از رادیو جوان اینه که اون تایمی که مثلا گذشتش از همین داستان رپفا و مثلا این سایت های موزیکی یهو سویچ شد اونور خیلی مارکت رو بوست کرد. تو نمیتونی مثلا منکر این داستان بودی اصلا لفظ و اصلا منکر این داستان بشی که کارشون درسته خیلی پوش کرد خیلی آورد بالا خیلی چیز خفنی بودش ولی خب حالا الان به هر دلیل دیگه آرتیستا دارن هی پوش میکنن میرن اونور مثلا رو اسپاتیفای کار میکنن هر چیز دیگه. خب دلیلش هم رایتسه چون الان تو مثلا اونورم بخوای نگاه بکنی کانیه وست گرمیشو انداخت تو توالت شاشید روش رسما. دی ویکند اصلا یه آلبوم دادش که چون تو سال قبلی هیچ گرمی نبرده بود گفت من اصلا نمیخوام یکی بره تو نامینیشن داستان و حالا هر چیز دیگه. یعنی آرتیستامون برای خودشون دارن ایندی کار میکنن برای خودشون. ولی خب من یه حرفی قبلا زده بودم تو یه ویدیو کیو اند ای هم که گفتم مثلا تو لیبل بهتره یا مثلا مستقل کار کنی بهتره. مستقل کار کنی که رو خودت کار بکنی و قوی ترش بکنی اون داستانو خیلی خوبه. تو میتونی مستقل باشی که مالتی تالنتدی کاورم میسازی نمیدونم عکس هم میسازی. باید الان اینجوری باشی دیگه. یه جا من گفتم که تو مثلا باید شعر تو فلانو گفتم میکس مسترینگ و همین جور چیزا. این ادامش این بودش که باید مارکتینگت هم خودت بلد باشی که انجام بدی کاورت هم بتونی خودت یه جوری دیزاین بکنی یا حالا از یکی کمک بگیری و هر چیزی که آره اینا که دیگه همش هستش. ولی دیگه تو یه جایی به بعد که یه خورده مثلا چجوری بهت بگم رو خودت کار کردی قوی شدی خب یه پخی هستی که بالاخره یه رکورد لیبل بیا تو رو بگیره دیگه. بعد رکورد لیبل اگه یه شرایط خیلی خوب و درستی و برات تو فراهم بکنه و حق تو نخوره و رایتس تو بهت بده اون دریمه. مثلا چرا که نکنی الان ولی مگه لیبل اونقدر کار میکنه؟ الان دیگه لیبل واقعا کار نمیکنه. ببین تو الکترونیک میوزیک فقط لیبل داره کار میکنه اون که هیچ. من الان مثلا خودم این ولی مثلا تو دنیای موزیک مثلا اینطوری نیست که مثلا آهنگ تو مثلا با های کوالیتی بذاری تو بیتپورت بعد مثلا یکی مثل آرمین ون بیورن مثلا بیاد فیچر کنه تو پادکستاش یکی مثلا مدری بذاره یکی مثلا مگه اینجوری نیست. الان یه لیبل مگه بازی میکنه یا مثلا ددماوس خودش لیبل زده ولی تو که الان میخوای ترک تو بذاری تو بیتپورت لیبل نداشته باشی که بیتپورت ساینت نمیکنه. خب خودت لیبل میزنی مگه ددماوس لیبل نزده واسه خودش؟ خب چرا دیگه اصلا هم تو اون راهو داری هم میتونی اصلا با دیستروکید. اینی که دارم میگم یعنی بخاطر من اتفاقا چند وقت داشتم چند تا پادکست میگردم که داشت راجع به لیبل اینداستری صحبت میکرد و اینا و واقعا اولا که مثل قدیم چون قدیم کار لیبل بیشتر این تور و کنسرته بود.
و دیستریبیوشن خیلی چیزای دیگه هم میتونه باشه، دیستریبیوشن میتونه باشه، استودیو بهت بده، فسیلیتی که میخوای بهت بده، کوالیتی که تو دنیا عوض شده. تو خونت داری همین کاری میکنی. نه دیگه تو خونت داری میسازی، دیستریبیوت میکنی، مارکت میکنی. خب وقتی میخوای پوشش کنی به های لول که نمیتونی فقط تو خونت این کارو بکنی. های لول یعنی چی؟ یعنی مثلا کیفیت کارت چجوری بالا؟ کیفیت کالت، اکویپمنتات، اینا همش هستش. گفتم کارت. آره. خب اینا رو که تو نمیتونی از یه جای به بعد پوش بکنی. نمیتونی. آخه وقتی سینت آرتوری هست اکویپمنت ماجیه. خب باشه، تو اون با چی میخوای پروسس کنی؟ با یه سری چیز 0 و 1 دیگه. یعنی تو دنیا آنالوگ هست، ولی اون آنالوگی که رچه تازه بهت میگم که جوپیتر ایتر رو میخوای هنوز. میخوای تو؟ مگه میشه نخوای جوپیتر ایتر رو؟ میخوای دیگه. الان من مثلا با سافت جوپیتر ایتر آرتوریا هم میشه تو تمام آهنگام دارم استفاده میکنم. چرا نکنم؟ صدا به اون خوبی اوکی، اکسس ندارم به اصلش، ولی یه سافتوری هستش که مثلا آرتوریا اینو در اختیارت گذاشته که تو میتونی با اون کار کنی. ولی حالا میخوای به گرمای اون صدا برسونی، 4 تا مثلا چین افکت میذاری روش، یا حالا چه میدونم اینو مثلا توی یه دونه هاردور آنالوگ ردش میکنی، به اون وارم صدای میرسی، وارمتی که داره. چون نشه میشه دیگه، میتونی کارو بکنی. من الان مثلا این موزیکی که ساختم رو چجوری میتونم ریلیسش باید بکنم، یا چجوری مثلا اینداستری موزیک مثلا میتونه اکسپوژر بیشتر بگیره؟ من داشتم به موزیک ویدیو ساختم فکر می‌کردم. ببین این که اکسپوژر بیشتر چجوری بخواد بگیره یا اکسپوژر بخواد بگیره، کاملا دو تا مسیر کاملا جداست. کدومشو الان می‌خوای؟ من الان یه ترک ساختم که توی این مدت که داشتم بازی می‌کردم هنوز تموم نشده، اینو برات بذارم مثلا. چرا نمیذاری؟ الان تا الان 5 بار گفتی بذار دیگه. 30 ثانیه آخرش خالی آخه. خب باشه، حالا نصفش رو پاس کنم. چرا؟ با موبایل بذاری؟ نه فکر کنم میتونم روی اوکی. خب من تا حالا اینو وصلش، البته ممکنم سوتی بدم چون نمیدونم دقیقاً کدوم دنبال چی برام میگردم. ببین چیزی که اصلش اولین قانون مارکتینگ، یعنی حتی تو وولف آف وال استریت هم نگاه بکنی میگه که سل می دیسپن رو داره میگه، اصلا کانسپتش اینجاست که آقا تو باید اون داستان رو نیاز داشته باشی. اگه نیاز نداری که نمیری اونو بخری. موزیک هم همینه، تو باید یه نیازی، یه سوالی، یه چیزی ایجاد بکنی برای اون شنونده، اون ویور، که بگه اوکی من دوست دارم برم مثلا اینو ببینم. الان مثلا تو یه سری فالوور داری، یه سری فالووری که تو داری الان اینجوریان که خب اوکی سهیل علوی اگه الان یه دونه موزیک داره ما دوست داریم اونو بشنویم، این یه دونه نیازه. حالا این نیازه از کجا میادش؟ که خب ویورات هم مثلا ساعتا نشستن پادکستاتو دیدن، حرف زدنتو دیدن، اصلا حال میکنن با تو هر چیزی که خودش یه نیاز به حساب میاد. ولی مثلا یکی دیگه که شاید تو رو نمیشناسه، اگه یه دونه تیزر درست بکنی که این خودش یه نیازی رو داره برآورده میکنه، مثلا یه ساوند عجیبی با یه تصویر عجیبی یه لحظه میاد و میره، تو وقتی که مثلا میای اینو میذاری رو صفحه، طرف میگه چقدر چیز عجیبی بود، حالا کاملشو بخوام ببینم که میتونم ببینم؟ اوکی مثلا هفته دیگه قرار ترک بیاد بیرون. این میشه یه نیاز و طرف میره حداقل یه بار گوش میده. حالا اگه گوش داد حال کرد باز میره گوشش میده. این دیگه ساده ترین متد مارکتینگ یه دونه ترک که تو میخوای انجام بدی. ولی موزیک اینداستری ایران چه جوری الان؟ یعنی اصلا اینداستری هست که بهش بگی اینداستری؟ میگم 40-45 نفریم دور هم داریم موزیک درست کنیم. کار کریتیو دیدی بعدی که داری اینه که مثلا من 8 تا ورژن دارم از این آهنگ، نمیدونم کدومش رو دارم، ولی چند تا ورژن که فکر کنم باحال شده رو برات میذارم. تو موزیک معمولا اینجوریه که یا اولیه باحاله یا آخریه. آفرین، من اولیه باحاله، ولی من الان آخریه رو برات میذارم، بعد سعی میکنم حالا وسط و اولیه برات بذارم بتونی بفهمی. ولی میخوام اصلا اول اصلا بگم چی فکر میکنی اصلا پتانسیل داره که بدی بیرون یا حالا من که مثلا چیز نیستم که بخوام ریت بدم، من نظر شخصی مقرره بگم. لول شد یه ورژن با سنتور هم هست، سنتور واقعی رو سری. دادی رکورد کردم. نایس.
3 تا ورژنه که فکر کنم باید میکس اند مچ بشه. اینجا شروع میشه در حقیقت. آره تو اون ورژنی هم که ولی 2 تا ورژن EDM دارم، یعنی یه ورژن حالا سعی میکنم تیک‌های آخرش رو جدا برات بذارم. اوکی. حالا این همون، ولی به جای یارو پیانوه روش سنتوره. بعد به قول خودت اولیش هم میخوام برات بذارم که فکر میکنم آخرش باید همون اولی رو. اولی همیشه بهتره. اولی همیشه بهتره. ولی یه تیکش رو دوست دارم، بهت میگم کجا. تیکه دوم سنتوره رو بیشتر دوست دارم. این تیکه سنتوره رو دوست دارم.
حالا به قول خودت اینم اولی است که اصلا راه ورژن اولی است که به نظرم خودم بیشتر دوستش دارم. خب اصلا بیسش و اینا هم فرق میکنه. انگار کمتر پروسس شده. این که بیس مینی ویتریه. این که مینی ویتریه. صدا نچرال تره. این به خاطر میکسش هم هست. اینجاش هم فرق میکنه. سره. تو پیانو میزنی؟ آره. مشخص. رزونانس دوست داری؟ آره ولی صدای تیز دوست داری. مشخصه ازت. بری اون تماس اصلا نه اون ریوربه که نه، ولی کلا ببین سنتور تیزه، پیانو تیزه، همش هم داری تو اکتاو بالا میزنی. این آرپجه هم تیزه. اصلا این رزونانس رو تو گوش دوست داره دیگه. این یه استادیه که دارم انجام میدم، هر کی ساختار گوش همه انسان‌ها شبیه همه، خب ولی اینکه کی چه جوری چیشو دوست داره خیلی فرق میکنه. چه جالب. این خیلی چیز جالبیه که من چند وقته دارم استادی میکنم بهش میرسم. ولی این نالج میکس و ساوند دیزاین و این افکت‌ها رو از کجا آوردی؟ ببین من خیلی با ایبلتون لایف خیلی ور میرم و اینا، ولی پسر عمم امید کمکم کرد که اتفاقا خیلی دوستم باش کانکت بکنم. اونم پیانیست خفنه، بعد رفته الان تو کار ایبلتون و اینا
و اصلا مثلا بچه که بودیم مثلا میگفتن این چه میدونم نابغه موسیقی ایران، رویترز عکسش رو زده بود و اینا. خیلی کوچولو بود، خیلی کوچولو بود. چه خفن. ولی اونم الان اینجوریه که میخواد بره تو کار موزیک و اینا کلا، ولی نمیدونه که تو ایران اصلا به این سمت رفتن فایده داره یا نه. ولی خب علاقه‌شو داره فالو میکنه دیگه. ایران دیگه یه سری چیزا رو باید دیگه کنار بیای باهاش، یعنی پیلشو بمالی به تنت بیای تو، حالا ببینی چی قراره بشه دیگه. مارکت ایران که اینجوریه. اون ورم حالا باز تا یه حدی میدونم خیلی این ریلیس وردیه به نظرت؟ این اصلا ببین یه چند تا چیز رو بهت بگم راجع به همین ترک. اول اصلا که ورژن 100%، یعنی 2-3 رو با اینکه نوازنده آوردی، سنتور رو مایکینگ کردی و هر چیز دیگه، و تازه مایکینگ سنتور که تو بخوای صداشو رکورد بکنی خیلی کار سختیه که بتونی صدا خوب ازش دراری. حالا من نمیدونم این صدا چقدر اضافه کاری کردیم پس بعدش، ولی خیلی کار عجیب غریبی کردین که صدا سنتور خیلی بهتر شده. یعنی من میگفتم او شت داره میگه سنتور رکورد کردن احتمالاً یه صدای بدیه، ولی دیدم نه، اکچولی صدای خوب بود، چون سنتور خیلی ساز پریه و هر جوری هم که مایکش میکنی یه سری پیکا و رزونانس‌های عجیب میزنه که اونا کنترل شده. حالا چه جوریشو من نمیدونم چیکار کردی و چیکار نکردی. 100% ورژن اولی اصلا اونجا که یهو ایدی میشه دوب اصلا ولم کن، اصلا یهو برمیگری به آهنگای هیپ هاپ تینیجی، اصلا اونو ولش کن. یعنی اون ساوند منسوخ شده، اون مال 15 سال 10 سال پیش، ولم کن. حالا چه جالب اینی که تو داری میگی، من این آهنگ رو اصلا برای چند تا دوست خودم پلی کردم. من خودم اولیه رو دوست دارم، ولی بلا استثنا همه میگفتن اون دومیه و من اینجوری که ای بابا چرا من اولیه رو دوست دارم. من از ببین موزیک یه چیزیه که میگم ساختار گوشه فرق میکنه، هر کی یه جوری حال میکنه. من حالا سلیقه شخصیمو دارم میگم، اول اصلا که اولیه بهتره، دوم از همین که اینترو طولانیه، موزیک زودتر به نتیجه نمیرسه، بعد تو اولیه اون وکاله نبود فکر کنم، درسته؟ آره وکاله هم دوست ندارم اصلا. آره اون اضافه آره اصلا اون احساس خیلی جالبی به آدم دست نمیده. مردم الان اینجوری ان آقا موزیک تو 5 ثانیه 10 ثانیه اول حرفشو میزنه یا نه نمیزنه، من بزنم بعدی، من شستم آماده است اینجا. آخه من داشتم میرفتم برای آهنگ 9 دقیقه‌ای ها. خب نکن دیگه. ببین اصلا ببین بستگی داره، تو داری برای دل خودت اینو میدی بیرون یا میخوای ویو بخوره. اگه میخوای ویو بخوره کوتاهش کن. حتی موزیک الکترونیک الان داره 2 تا ورژن میده، یعنی رادیو ادیت میاد 2 دقیقه 2 دقیقه و نیم داره حرفشو میزنه میره، یه دونه هم 8 دقیقه‌ای داره برای خودش. تو میتونی اکستندد ورژنش هم درست بکنی. ولی اینترو طولانیه، اینو باید سریع حذفش بکنی و کش بکنی. ولی اینکه یعنی سریع برم همون اولی که دیگه دیشترین اینجوری میشه. آره سریعتر برو تو داستان، 4 میزان گذشت بیا تو، اصلا تمامش کن کارو. چون اگه این کارو نکنی نمیشه. مثلا دارم میگم نه ولش کن، اصلا اونم مثال خیلی باحال نیستش. آهنگ پارتی شب بیشتر یعنی میشه باشه رقصید. خب آره فقط با پارت 2 میشه. آره پس میخوای پارت 1 رو کنسل کن اگه اینجوری داری بهش فکر میکنی. به نظر من خیلی باحاله. حالا برای خودت واسه اولین ترک خوبه که بدی بیرون. یه مشکلی که خیلی از آهنگسازا الان دارن، یا مثلا همین شاگردایی که ما داریم، هنرجوهایی که داریم، طرف انقدر رو دیتیل ریز شد. دیروز یکی سر کلاس یه چیزی هم من پرسید که 1 ثانیه بیشتر ادامه میداد یا لپتاپو خورد میکردم یا خودمو میکشتم. داشت راجع به یه دیتیل خیلی ریزی صحبت میکرد که فقط خودش میفهمید که تو اون آهنگ این دیتیل وجود داره. یعنی منی هم که مثلا 8 سال 10 سال دارم کار میکنم هم نمیفهمیدم این کارو کرده و دنبال میگم زیر بغل مار دوباره همون داستان است. نه یه چیز اوورال کلی تو درست بکنی که هر کسی که گوش میده خوشش بیاد، این خیلی قشنگتره، خیلی باحالتره، خیلی گیراتره. یه چیز نمیگم پاپ درست کنم، میگم ریز نشو رو دیتیل و تو کار اولی تو بدی بیرون، شاید دومی از اولیه بهتر باشه، شاید سومی بد میشه، چهارمی بهتر میشه، پنجمی خفن میشه. Who knows. ولی وقتی اولیه رو ندی بیرون هیچ وقت دومی نمیاد بیرون. آره آخه نمیدونم میخوام برم تو اون بازی نه، ولی احتمالاً دوست دارم برم دیگه. حالا نمیگیم کاری که با پادکست میکنی تون بده بری بیرون. آره دیگه. حالا نمیگیم که چیز کن که آلبوم بده، کنسرت بذار، که حالا علاقت دوست داری برای دل خودت میدی بیرون، بده بیرون. چیکار داری با بقیه حرف بقیه چیکار داری میکنی؟ کار خودت. سامرایز مثلا تیپ ایران هم احساس کنم ایموشنال، مثلا می‌خواستم از برج میلاد اینو ویزیک ویدیو درست کنم مثلا. خب میتونی هر کاری دلت میخواد بکن. اصلا استوریش هم میتونم بهت بگم، یعنی موقعی که اصلا داشتم استوریشو بگو چیه مثلا من تو ذهنم، یعنی وقتی به این آهنگ گوش میکنم مثلا اگه آهنگ رو بتونی تو ذهن خودت پلی بکنی، اینطوریه که مثلا از یه ساعت 5 ظهر به بعد و تا 5 صبح میخوام به تاثیر بکشم. یعنی یه شبی که تو قراره بری یه پارتی، بعد مثلا از خواب پا شدی، بعد خیلی هم از پوینت آف ویو توه من گوشش میدادم از 10 شب به بعد.
برنامه. نه اون اولشو دارم میگم. اون اولش هم برای ما 10 شب مثلا اینجوری که خب شاید از 10 راست 5 خیلی زوده، ولی مثلا داری مسواک میزنی و داری خودتو آب داری ات کلم به خودت میزنی، خیلی هم فرست پرسن داری از دید خودت میبینی، پوینت آف ویو خودت داری میبینی، آب میوه داری میزنی. آفرین. آره خب اولو بوته و هوای خوب و نشون میدیم و به آب میوه سنیچ داریم میخوریم دور هم دیگه. آیسی مانکی از این صحبت. شاید اون ور مثلا موزیک ویدیو رو یکی از مشکلات ما تو ایران اینه که برداشت ها خیلی متفاوته. خیلی ببین تو کل جهان متفاوته. فعل ارز انقدر برداشت میتونی از انقدر جنریکه که خب دیگه پس همین آره دیگه بهتره که کلا مثلا بهتره که چارچوبا رو رد نکنی هیچ وقت. بهتره که این موزیک ویدیو رو نسازی. این نمیام ایران خیلی زور داره. آره تو راجبه خیلی شنیدم این موضوع که مثلا طرف اینجوریه که خونم داداش مامانم طرف آره دیگه طرف مثلا اینجوریه که نه دیگه من چیزم دیگه میرم یا باید بیام یا مثلا ببین که من از اینجا دارم میرم اونور ببین اونجا چیکار میکنم. بعد میره اونجا کاری نمیتونه بکنه میگه این حرفو سامان میزد دیگه. که میگفت حالا رفته اونجا دیده نمیشه، گفت من الان اینجام اگه برگردم ایران نمیدونی چیکار میکنم. بعد باز میاد ایران باز کاری نمیتونه بکنه. یعنی یه سری هم هستن که سیستمشون اینجوریه. ولی حالا این نیومدن ایرانو من نمیدونم، چون من تجربه خارج رفتن از ایران از مرز و کلا 2 بار تو زندگی داشتم. نه مثلا 3 بار. نه آره میفهمم چی میگی. من اتفاقا خودم دنبال اینم که مثلا من خودم اتفاقا میگم جنریک صحبت حرفه، نمیدونی چارچوبه یعنی تعریفش تو قانون چیه. ولی خب تو ذهن خودت مثلا اینجوری باشه که آقا فلان چیز قانونه، میدونم مثلا یه قانونی یا یه چارچوبی هست که راجع به اینه، اصلا واردش نشو. آره میفهم چی میگی. بعد مشکلی هم پیش نمیاد. تو میخوای بمونی و هستی و میخوای اینجا زندگی تو بکنی و کار بکنی و من دوست دارم که برم بیام، ولی خب فعلا اینجا داره حال میده. اینجا خیلی حال میده. من از موقعی که اومدم خودم فهمیدم. مثلا شاید بعد مثلا چون من ریموتم هستم با کاری ندارم با اداره جاتش و اینا خیلی دارم حال میکنم. ولی خب من مثلا الان سیستم من یه دونه دوستای صمیمم ایران زندگی نمیکنم، یه دونهشون. ولی تازگی یه دوست خیلی عزیزی پیدا کردم که دمت گرم که این ایران زندگی میکنه و خیلی خوشحالم و اصلا الان یه جوری سفتم که من میمونم که اصلا خیلی همون مهمه دیگه. همون خیلی حال میده یه نفر واقعا داشته باشه که پا به پای هم بریم. چون این کارایی هم که اصلا خیلی هم پا به پای هم نمیریم، شاید هفته یه بار هفته 2 بار داریم همون میبینیم. ولی خب من مثلا اصلا سیستمم فرق میکنه. یعنی من تمام دوستای صمیمم خارج از ایرانم، همشون بلا استثنا. و من اصلا برنامه زندگی میمودش که 1-2 سال از 1-2 سال پیش برنامه بودش که آقا تو میرسی به این سن و به این رده رسیدی برو دیگه. هم برعکس هستم. ولی دوست داری که در صحنه بین الملل حضور داشته باشی دیگه. گرمی چیزی ببین نه مثلا دنبال اوارد نیست، نه که دنبال اوارد باشی، ولی آره توی اون ریکگنیشنه، توی اون سین دوست دارم باشم. آره میشم رسید. نه ولی کاملا برات من میگم من فکر میکنم تو و خیلی کسایی که دیگه که من دارم میبینم تو پشت صحنه هستن پتانسیل فوق العاده بالایی دارن. آدم دلش از این میسوزه و فقط هم اینطوریه که ببین دلسوزیه واسه موقعی که دیگه طرف هیچ کاری نمیتونه بکنه. من که دارم هر کاری دارم. آره نه دلم میسوزه از راجع به شخص تو نیست، از این تالنت هایی که راهو نمیدونن. یعنی اصلا شاید این صحبت راهو نمیدونن که دیگه خیلی بده. آره راهو بده راهش هست. یعنی این آره راهش هست. آقا من خودم دارم نشون میدم دیگه. من خودم مثلا میگم مسیرم چیز دیگه بود، داستانم یه چیز دیگه بود، رفتم تو داستان حداقل رسیدم به یه مسیر و راه دیگه. ولی کلا من چیزی که تو زندگی تو این 26 سالی که زندگی کردم بهش رسیدم اینه که آقا نشد نداره، کلا تو هیچی نداره. نه این واقعا نیستش. یعنی هر کی داره بهونه میاره داره دریوری میگه. واقعا هر کاری آدم تو هر زمینه یا هر چیزی دلش بخواد میتونه بهش برسه، دیر یا زود داره. فقط اون کانسیستنسی مهمه که گفتین، اون دیسیپلین مهمه و اون ددیکیشن مهمه. اگه مثلا اولویتت اینه که اوکی من تا 7 شب کار میکنم 7 پاشم تا 10 برم سیبیل نایت فیفا نایتش کنم داستان، خب پس تو اصلا معلومه دنبال این داستان نیست، تو دنبال چیز دیگه ای هست. تو داری خودتو گول میزنی. این سیستم هست. آجی یه توییچ باید بریم من اون ایمیلا رو بکشم بالا. یه سری ترک خیلی باحال دارم، بعدش با تیر میافتن دنبالمون دیگه. نه شما چرا اینا رو دیدید؟ اونایی که میخوایم نشون بدین که چیزای بدی نیست، یعنی غیر قانونی. یعنی من غیر قانونی منظورم که نه منظورم ریلیز شده. یه سری آهنگایی که خودت سفیزه اونا رو خودمون جدا گوش بدیم. آره ولی دیگه نیست، وجود نه. یعنی مثلا من 2 تا یه آهنگ بود خورزو خیلی آهنگ باحالی بود. خورزو خان؟ نه ولی اسم یه بندی بود، اسم بنده
هرمز و هرزوی همچین چیزی بود. خیلی ترک باحالی بود. من عشق می‌کردم با ترک، ولی دیگه اینا زنده نیستن. من که نشیدم. من نمی‌دونم چرا. ولی اینو میشینیم یه چیز می‌کنیم. آره حتما. اصلا یه گیم هم باید بزنیم. یه تو لیگ آف لجند باز نیستی ولی فعلا. نه ولی نگاه می‌کنم. یکی از دوستان بازی می‌کنه. من اصلا سیستمم بعضی ما همینه. خیلی تازگی هم دوستم یکی بازی کنه بشم نگاه کنم. آره خیلی حال میده. آره. شاید دمت گرم. دمت تو گرم. فقط 2 ساعت و نیم شد. یه خورده با کوتاهش کنیم. ببین دارم بلندترم دارم، ملت یه تپ گوش نمی‌کنن. ملت تیکه تیکه هم خیلی هاشون. ولی در هر صورت دمت تو گرم. خیلی برنامه باحالیه. من تا حالا ندیده بودم اصلا. یعنی با هم خیلی صحبتی نداشتیم. این آدمای شبیه هم پیدا میکنن دیگه. یواش یواش. دقیقاً همونه دیگه. این سیستم از همونجا میاد دیگه. دمت تو گرم. مرسی که گفتی بیام و خیلی باحال بودش و خوش گذشت. آره خیلی من نفهمیدم 2 ساعت و نیم گذشت. آره. بعد حالا ان شاءالله دوباره بازم با هم صحبت میکنیم. حالا یا تو میای اونور یا من میام اونور یا آنلاین دیگه. آره دیگه. تویچ. دمت هم گرم. مرسی گفتی بیام. مشتی. دمت گرم.